حاضرین گرامی، به تالار وبینارها و کنفرانس‌های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس‌های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل را جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت ها و صلاحیت هایی هست که می خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک های سایر حاضرین، صلاحیت های کمره و صفحه، صلاحیت های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر می‌خواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته و تر از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است، لطفاً از فشار دادن گزینه End the call for everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جداً خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. دوم، از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط به برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جدا تقاضا به عمل می آید تا از علامت بلند نمودن دست هرگز در جریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید، دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر با کدام مشکل تکنیکی برخوردید، می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید، آنها تیم نشرات را در جریان خواهند گذاشت. سوم، آجندای برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات در آن و یا درخواست تغییر در روند آجندا سبب مشکلات برای تیم عملیات وبینارها و کنفرانس ها خواهد شد و از سایر مقامات دانشگاهی تقاضا به عمل می آید که در این زمینه با ما همکار باشند. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید. بار الها، از کوی تو بیرون نشود پای خیالم، نکند فرق به حالم. چه برانی چه بخوانی، چه به اوجم برسانی، چه به خاکم بکشانی. نه من آنم که برنجم، نه تو آنی که برانی. نه من آنم که ز فیض نگهت چشم بپوشم، نه تو آنی که گدا را ننوازی به نگاهه. در اگر باز نگردد، نروم باز و جایی. پشت دیوار نشینم چو گدا بر سر راهی. و غیر از تو نخواهم، چه بخواهی چه نخواهی. باز کن در که جز این خانه مرا نیست پناهی. با نام و یاد پروردگار دانایی و زیبایی. سلام و عرض ادب خدمت همه استادان گرامی، مهمانان عزیز
پژوهشگران محترم و دانشجویان علاقمند. من تمنا حمیدی هستم، گرداننده این وبینار علمی و بسیار خوشحالم که در کنار همکارم سلسله قریشی امروز میزبان شما در این نشست علمی ارزشمند هستیم. از طرف دانشگاه آنلاین زن و ویژه دانشکده زراعت، حضور پرمهرتان را در این وبینار تخصصی تحت عنوان مدیریت جنگلات در افغانستان گرامی می‌داریم. این نشست علمی با هدف بررسی چالش‌ها، فرصت‌ها و راهکارهای مدیریت پایدار جنگلات در کشور عزیزمان برگزار می‌شود. موضوعی که بیش از هر زمان دیگری نیازمند توجه علمی و رویکردهای نوین زیست محیطی است. در این لحظه مایلم خوشامدگویی داشته باشم از سروران ارجمند، شخصیت‌های علمی برجسته، اعضای هیئت علمی و مهمانان فرهیخته. عرض حرمت بی پایان برای تک تک عزیزانی که در راستای ترتیب این گردهمایی نقش ارزنده‌ای داشتند. هر یک: جناب پوهنیار عبدالفرید سالنگی، رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن، پوهنمل سهیلا عرفانی، معاون علمی دانشگاه، استاد عادل زمانی، معاون امور محصلان، معاون محترم اداری، اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه هر یک: جناب دکتر محمد ظریف علم استانکزی، دکتر ضمیر زمری، دکتر سید احمد ابراهیمی، دکتر نصرت الله و استاد فایز زیرک، رؤسای محترم دانشکده ها، آمر صاحبان گرامی، مدیران گرانمهر، استادان عالی قدر و دانشپروران جوینده، همرازان، همسنگران و هم نفسان، مقدم خیرتان فرخنده باد. در این برنامه در مقام گردانندگی افتخار دارم نخستین لحظات این محفل را با ارج نهادن به سنت دانشمدارانه و با تمرکز بر شکوه دانایی آغاز نمایم. از جایی که شکوه کلام نام و یاد پروردگار عالمیان است و آغاز هر رسالتی با همراهی او به سرانجام زیبا منجر می شود. بدین منظور از خانم شمیلا افضلی دعوت به عمل می آورم تا با تلاوت آیاتی چند فضای جلسه را با لحن انسجام بخش و تفکر آفرین همراه سازند. توجه شما را جلب می کنم. دکتر صاحب مایک شما روشن میشه؟ استانکزی صاحب؟ بله بله رئیس. اگر لطف کنید استانکزی صاحب قاری صاحب حتما مایک شما به چالش خورده است. درست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل
على جبل لرأيته خاشعا متصدعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمین. خداوند بخیر. سمینار آزارم به اختتام برسانه و از تمام اشتراک کنندگان را خداوند اجر و پاداش جزیل نصیب گرداند. کل سناد خدای استا، کل سناد خدای استا، تو چه ربی ده هر چا. خکتا پورتا چه هر سدی، خکتا پورتا چه هر سدی، همه واردی لتا. سلامونه او نیکی هیلوی ده پوهنتون بشر او بنست ایخودون کتا. محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی، محترم مرستیالان، ده پوانزه مشران، مدیر صاحبان، دسانگ و آمرین، او محترم استادان، محصلین، او تاسو گرانو ملمنو تا. او زنگری سلام ترام زموج دنننه ویبینار براندی کون کتا. محترم دکتر محمد ناصر شالیزی تا. چه خپل ارزښتناک وخت موږ ته ځانګړی کړ او زموږ دا ویبینار له خپل حضور سره نور هم ارزښتناک کړ. زه هم په خپل وار سره تاسو ټول حضور ته ښه راغلاست وایم د ښځې آنلاین پوهنتون یوې بلې علمي ویبینار ته چې د افغانستان د ځنګلونو مدیریت د سرلیک لاندې د کرنې پوهنځي لخوا وړاندې کیږي. هیله لرم چې تر پای له موږ سره واوسئ او د ویبینار له بېلابېلو برخو څخه خوند واخلئ. هغه سترګې له درده په امان وي، آموخته چې په کتلو د قرآن وي. محترم سنګزی صاحب څخه ډیره مننه د خوږ تلاوت لپاره. زموږ دا ویبینار د تلاوت کې د رب العزت په کلام روښانه کړ. اوس غواړم تاسو ته زموږ د علم کور، علم دوست کور د ښځې آنلاین پوهنتون معرفي کړم. د ښځې آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې پر نجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت په 28 د دسمبر په 2022 کال کې مرسته پرانیستل شو. د دوی زیار او نه ستړي کېدونکي لیدلو د علم د یوه روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم نه پاتې خویندو لاسنیولو وکړ او د علم او رڼا څخه بې برخه ونه کړي چې دا یوه ستره ابتکار او لاسته راوړنه ده چې د دوی د زیار او هلو ځلو پر مټ لاسته راوړل شوي. اوسمهال په ښځې آنلاین پوهنتون کې اوسنۍ او مخکني دولتي او خصوصي استادان، زیات شمېر علمي هیوادپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښت وخت د هیواد د راتلونکي نسل ته د هیلې او ارمانونو په پوره کېدو لپاره پرته له کوم مادي امتیاز په رضاکارانه ډول او معیاري ډول موږ او تاسې ته وقف کړي دي. د دوی هر یو نه د زړه له کومې نه مننه کوو او د الله پاک نه داریانو کې د سعادت او سرلوړي هر یو ته غوښتونکي یو. د ښځې آنلاین پوهنتون کې په 15 بېلابېلو پوهنځیو کې لکه طب، معالجوي، استوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، انجینري، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، شرعیات، د ښوونې او روزنې، ارواپوهنې، کرنې او د ژبو او ادبیات پوهنځي لږ تر لږ 14,000 محصلین چې هر یو محصله د یوې هیلې استازې ده او په نستړي کېدونکي هلې ځلې سره شپې او ورځې په درسي غونډو کې او ویبینارونو
په خپل تاوده ګډون سره موږ استادان او اداري کارکوونکو ته مثبت انرژي وربخښله او د تدریس ترڅنګ محصلینو د ظرفیت د لوړولو لپاره لنډمهال پروګرامونه او ویبینارونه منځته کېږدي. چې د نن شپه پروګرام د پوهنتون مؤسس محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی، مهربان فریده حیدری، محترم مرستیالانو، محترم سهیلا عثمانی او محترم عادله زمانی د 15 پوهنځیو ګرانو رئیسان، مدیر صاحبان او ټول اداري او تخنیکي ټیم او نه ستړي کېدونکي د زیار هلو ځلو د قدرداني او ستاینه وړ دي. دا د ښځې آنلاین پوهنتون یوه لنډه پیژندګلوي چې تاسو سره مو شریک کړ. تر دې ځایه ستاسو له پام څخه ډیره مننه. در ادامه به منظور فراهمسازی زمینه ذهنی برای ورود و بحث اصلی نشست و شناخت دقیق‌تر از اندیشه، تجربه و مسیری که سخنران امروز پیموده است، بخشی از زندگینامه علمی و حرفه‌ای دکتر محمد ناصر به صورت تصویری برای حاضران به نشر خواهد رسید. از تیم نشرات تقاضا می‌کنم تا محتوای تصویری مورد نظر را به جریان بیندازد. توصیه می شود حین تماشای این ویدیو نکات کلیدی و محورهای فکری شخصیت مورد نظر را مد نظر قرار دهید، چرا که ارتباط مستقیمی با چهارچوب بحث تخصصی امشب خواهد داشت. جنگلداری علمی است ریشه‌دار و شاخه‌دار به سوی افق‌های سبز گسترده. در دل این دانش افرادی میرویند که همچون درختان استوار از بذر کنجکاوی جوانه میزنند و در پرتو آموزش عالی به سوی تعالی شکوفا میگردند. گام نهادن در مسیر منابع طبیعی انتخابی است آگاهانه برای همگامی با طبیعت و معماری فرداهای پایدار. دکتر محمد ناصر شالیزی متولد شهر کابل و فارغ التحصیل لیسه عالی حبیبیه می باشد. وی سند لیسانس خویش را در رشته جنگلات و منابع طبیعی از پوهنتون کابل در سال 2008 به دست آورده است. ایشان میان سالهای 2009 الی 2012 و 2015 الی 2016 من حیث استاد در پوهنځی زراعت پوهنتون کابل ایفای وظیفه نمودند. دکتر شالیزی سند ماستری خود را در سال 2015 و سند دکترای خود را در سال 2020 از پوهنتون ایالتی کارولینای شمالی ایالات متحده آمریکا به دست آورده است. وی میان سالهای 2021 الی 2022 در پوهنتون متذکر برنامه موفق و دکترا را همچنان به اتمام رسانیده است. ایشان فعلا من حیث پژوهشگر ارشد و متخصص ژنتیک محاسباتی در بخش نسلگیری درختان جنگلی در پوهنتون ایالتی کارولینای شمالی ایفای وظیفه می‌نمایند و همچنان استاد برحال دانشکده زراعت دانشگاه آنلاین زن می باشد. زیست شناسی، مدیریت و ژنتیک جنگلات مضامین مورد علاقه دکتر شالیزی می باشد و یکی از متخصصین برجسته علم جنگلداری در افغانستان بوده و چندین مقالات علمی در ژورنال‌های بین‌المللی به چاپ رسانیده است. هر تحقیق جدید در ژنتیک محاسباتی جنگلات همچون افزودن حلقه به زنجیره دانشی است که بقای سبزی زمین را تضمین می‌کند. وقتی پژوهش از مرزهای جغرافیا عبور می‌کند و در محافل علمی جهانی پژواک می‌یابد، به روشنی پیداست که علم زبان مشترک طبیعت دوستان است و تلاش‌های امروز درختان تنومند فردا را پایه‌گذاری می‌کنند. به خاطر ریشه دواندن در دانش، شکوفا ساختن علم و سبز نگه داشتن امیدها در جنگلداری، سپاس از شما که طبیعت را با خرد زنده تر می سازید. تشکر بسیار زیاد. فکر میکنم نوبت ما است. باید آغاز بکنم سمینار امروزی را. صدای مرا دارین؟ ما میخوایم بسیار بسیار زیاد خوب.
اسکرین خودم رو شیر بکنم اگر من یک دقیقه وقت بدین. جناب استاد گرامی، درود متقابل به شما و همه عزیزانی که حضور دارن. من فکر میکنم که اینترنت یا هم مشکل فنی برای گرداننده بخش پشتوی ما پیش آمده یا اینترنتشون قطع شده. من نمیدونم مشکل دقیقا در کجا هست، اما طبق آجاندا ما پیش از شما سخنرانی جناب رئیس صاحب را داریم. حالا من نمیدانم که اونا مایل هستن صحبت بکنن یا خیر. منتها پیش از این که شما آغاز سخنهایتان را داشته باشین و وبینار ارائه بکنین، اونا یک پیش زمینه و یا یک بک‌گراند اصلی نظر به می وبینار علمی امشب ارائه بدن به نظر من بهتر خواهد بود. جناب رئیس صاحب تشکر میکنم. همچنین از شما پوهنمل عبدالفرید سالنگی را دعوت میکنیم تا سخنان ابتدایی محفل امشب را بر ما شما بیان بکنن. جناب رئیس صاحب اختیار مایک با شما است. بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع صاحب بزرگوار میگذاشتن که از دکتر صاحب بیشتر مستفید میشدیم. خب طبق آجندا خوب است هم که یک ارادت احترام قبل از ویبینار داشته باشیم. با درود و عرض و حرمت احترام خدمت جناب منصب امور و مسئولان دکتر صاحب استانکزی، جناب رزمجو صاحب بزرگوار رئیس صاحب دانشکده زراعت ما، رؤسای محترم دانشکده ها، مهمان خیلی زیاد ارزشمند و عزیز این برنامه امروز ما جناب دکتر صاحب شالزی بزرگوار، اساتید بزرگواری که در برنامه امروز حضور دارند، اساتید دانشگاه این زرمولی صاحبان، عاملین محترم، دانشجویان عزیز و مهمانانی که به برنامه امروز ما پیوستند. امیدوار هستم که از صحت کامل برخوردار باشین و برای همه‌تان آرزوی صحت و سلامتی دارم. خداوند جل جلاله او را سپاسگزارم که با تعقیب برنامه‌های ارزشمند که دانشگاه آنلاین زن هر هفته برگزار میکنه، امروز شاهد یک برنامه بسا مهم با ارائه یکی از نخبه‌های افغانستان و یکی از کادرهای علمی افغانستان هستیم که شما حتما از بک‌گراند علمی جناب استاد بزرگوار، هم از دوره تحصیلشان و هم از خدمتگزاریشان و ویدیویی که نشر شد حتما پی بردید که انشالله که تا اخیر این برنامه بتانیم از اندوخته ها و اندیشه های ناب جناب دکتر صاحب بزرگوار که همه با زحمات و تلاش های فراوان مطمئنا به دست آمده است بتانیم استفاده کنیم. در این زمان تشکری میکنم از جناب رزمجو صاحب بزرگوار رئیس صاحب دانشکده زراعت ما که همیشه فعالانه سهم خودش در 16 رشته تحصیلی یا هم 16 دانشکده دیگه ما به شکل درستش عرضه کردن و واقعا که حق و حقوق تخصصی خودشان در رشته زراعت ادا کردن. من میخوایم بیشتر صحبت داشته باشم، اما موضوع بسا مهمی است. میخوایم چند نکته را تا جایی که رشته ما هم به نحو ارتباط داره با موضوع امروز روی از او صحبت داشته باشم. وقتی موضوعی که صحبت از جنگل می شود تنها چند خار و خاشاک و درختای بلند نیستند. آنچه که بسیار مهم و ارزشمند است تاثیر جنگل ها در یک اجتماع است که بدون شکی تاثیر اقتصادی داره، تاثیر اقلیمی داره، تاثیر فرهنگی داره و تاثیر روی توسعه پایدار داره، تاثیر روی روح و روان سلامت داره، تاثیر روی گردشگری و طبیعت یک کشور داره. در تمام ابعاد از این ان شاء الله دکتر صاحب تماس گرفتن و موردوار شد اشارات داشته باشند که مثلا اگر ما بریم به تثبیت اقلیم در میزان دمای گرمای زمین، میزان گردشگری آب میتونه که اثر بسیار زیاد خوبی داشته باشه. در حفظ منابع آبی زیرزمینی جنگلات از تاثیرات بسزای برخوردار هستند که کشورهایی که مستفید هستند از جنگلات از این مستفید میشن. همیگونه در حفظ تنوع موجودات و یا هم جانورایی که در جنگلات زیست میکنن میتونه که بسیار رول مهم و اساسی رو داشته باشه. در منابع اقتصادی جنگلات بسا رول بسا ارزنده را داره، هم از لحاظ اشتغال زایی، هم از لحاظ صنعت چوبگری و هم از لحاظ منابع دیگی که میتونه که شامل میوه‌جات باشه و یا هم مثمریت دیگری که جنگلات داره رول بسازای خودش داره. همین گونه در سلامت جسمی و روحی
شما حتی دکترا برای شما توصیه میکنن وقتی که میگه سلامت روانیتان به نحو دستخوش تغییر میشه، برین به جنگلات، برین به خلاهای بلند، برین به جایی که سرسبز است، به گیاهان و جایی که از سرسبزی بیشتر برخوردار هستند، که عموما کشورهایی که صنعتگر هستند و کشورهایی که صنعت گردشگری دارن از این هم مستفید هستند. همچنین روی نقش فرهنگی و نقش معنوی هم جنگل ها نقش بسزای خودشان دارن. بسیاری از ادیان و بسیاری از مذاهب خود جنگل از جمله تقدسات میدانند و بسیار زیاد برش ارزش قائل هستند و چیزی که بسیار در زمانه امروزی روی از او بسیار تاکید میشه و او نقش روی توسعه پایدار هست که یک بخش اساسی را میتونه جنگلات افاده کنه بین نیازمندی منابع نیازمندی انسانی و منابع طبیعی که جنگلات هست که تعادل برقرار میکنه. به همین گونه در هر بخشش که شما برین جنگلات از ارزش فراوان برخوردار هستند. حالا بحث اساسی است که چگونه در حفظ مراقبت از اونا باید ما کوشا باشیم که جناب دکتر صاحب حتما بنا به تخصصی که دارن حتما براتون میگن. کشورهایی که از این نعمت خداوندی برخوردار نیستند چقدر تانستند که ضربه هم در عرصه اقلیمی و در عرصه اقتصادی ببینن. کشورهایی که برخوردار هستند از این رشته از این نعمت خداوندی و از این منابع طبیعی چگونه استفاده کردن، همه شهر ان شاء الله استاد بزرگوار یک با تشریح خواهد گرفت. من از تمام شما عزیزان وقت استاد بیشتر نمیگیرم، تقاضا دارم که تا پایین بحث پای صحبت های جناب دکتر صاحب بزرگوار بشینین و از اندوخته ها و اندیشه دکتر صاحب و اندیشه دکتر صاحب بتونین مستفید شوین. شما میگونه که از بک‌گراند دکتر صاحب دیدین، یک گام تحقیق کردن، تحصیل کردن، درس خواندن، کار عملی کردن و ثمره‌اش امروز است که در خدمت شما باشن و از این بتونید به شکل درست استفاده کنید. بسیار زیاد تشکر جناب دکتر صاحب بزرگوار، ممنون و سپاسگزار از اینکه حضور رساندین. تشکر از اینکه فرصت به دختران افغانستان مساعد کردید و در خدمت دختران افغانستان هستین. ما متشکر شما به نیابت از دختران افغانستان و مردم افغانستان هستیم. تشکر سپاس. تشکر بسیار زیاد، زنده باشین. تشکر میکنم جناب سالنگی صاحب. اسکرین من میتونین ببینین؟ اسکرین شما رو داره دکتر صاحب. اگر ما فول اسکرین بکنم سلاید به شکل مکمل میتونین ببینین. سلاید ما معلوم میشه؟ سلایدتان هست که ما اسکرین شما را داره. بخیر، درست است. تشکر بسیار زیاد. چون وقت محدود است که ما نسبتا سریعتر صحبت میکنم و معذرت میخوایم اگر بسیار زیاد تیز صحبت میکنم، به خاطر اینکه اسلایدهای ما کم بیشتر است و بعض موضوعات هست که ما باید رو سر صحبت بکنم، بنابراین کمی که تیزتر صحبت میکنم و معذرت میخوایم اگر کلالت زمان داشته باشیم. خب پیش از اینکه من اسلایدهای عمومی خود آغاز بکنم، بر کسایی است که بعضی اصطلاحات ما میخوایم ترجمه بکنم. پرزنتیشن ما به زبان انگلیسی هست، متا بعضی از اصطلاحاتی که در اسلایدهای بعدی شما میبینید ما رو کوشش کردم ترجمه بکنم پیش از اینکه روی اسلایدهای عمومی برم. اول روی تعریف جنگل صحبت میکنیم. یعنی جنگل چی نوع یک جای هست؟ جنگل جای هست نظر به تعریف FAO، البته تعریف FAO است که شما حداقل باید 0.5 هکتار زمین باشه اونجا، اوسط ارتفاع درختها 5 متر باشه و پوشش تاج درختها بیشتر از 10% ساحه را احتوا کرده باشه. ما جنگل میگیم. و اگر پوشش تاج کمتر از 10% باشه، بعدش او را یعنی بین 5 تا 10% باشه، او را وودلند میگن یا درختزار. دیگه اسلای دیگه که شما میبینید اسلایدهای ما دیفورستیشن یا جنگل زدایی است، ریجنریشن احیای جنگلات میگه. استند یک چیز بسیار اصطلاحی بسیار عادی معمول استفاده میشه در تنظیم جنگلات. توده جنگلی میگه مجموعه از درختانی که در یک جای زیست دارن و رشد میکنن. معمولا وقتی که جنگل ما تنظیم میکنیم در سطح استان یا در سطح توده جنگلی تنظیم میشه. مقطع ارضی هست. مقطع ارضی قطر درخت میگه، مساحتی که یک درخت احتوا میکنه در یک ساحه. جنگلات سوزنی برگ، کانیفرس فورست، برود لیفد، پهنبرگا را میگه و بعضی از جنس‌های از درخت‌ها که در افغانستان پیدا میشه مثل جنس کاج. دکتر صاحب معذرت میخوام بین صحبت‌های شما میام، اسلاید تبدیل نشده، فقط اسلاید اول شما معلوم میشه. الان درست شد.
بله ما بفرمایید. فکر میکنم که ما دو اسکرین دارم، ما باشه که ما سر مورد شیر بکنم. ببخشید. بسیار زیاد معذرت میخوایم که دو اسکرین از اینجا. حالا میبینین اسکرین عمومی مرا؟ سلایدها تغییر میخوره؟ بله الان بله تغییر میخوره. ممنون شما. این اصطلاحات شما به خاطر من ترجمه کردم چون که اسلاید پرزنتیشن مضمون انگلیسی است، بنابراین لازم دانستم به خاطر محصولینی که آشنایی بلدیت ندارن به اصطلاحات. خب در سمینار امروزی ما راجع به موضوعات کلی و عمومی صحبت میکنیم. اول راجع به اقلیم افغانستان اندک اشاره میندازم، بعدش روی فرش‌های نباتی افغانستان کم صحبت میکنیم، بالاخره میریم به انواع جنگلات افغانستان بررسی میکنیم. سین همیشه خوب وقت نیست. و بعدش روی چگونه پوشش‌های جنگلی افغانستان تغییر خورده در 4 یا 5 دهه گذشته و در اخیر روی تنظیم جنگلات، یعنی جنگلات در افغانستان چگونه تنظیم شده یا نمی‌شود صحبت میکنیم. ما و شما میفهمیم افغانستان کشور بسیار فقیری هست. اوسط درآمد یک انسان در افغانستان حدود چند صد دلار است در سال، یعنی یکی از فقیرترین کشورهای دنیا است. اگر ما مثلا مقایسه بکنیم با مثل کشور مثل امریکا، اوسط یک نفر در امریکا حدود 80,000 دلار است و در افغانستان حدود چند صد دلار، 400 یا 500 دلار در سال. این نشان میده سطح فقر و خود فقر رول داره در اینکه انسان‌ها چگونه از منابع طبیعی استفاده میکنند و جنگل‌ها شامل از اون است. خب اقلیم افغانستان به اشکال مختلف طبقه بندی شده. طبقه بندی کلاسیک و طبقه بندی کوپن است که طبقی که مثل که در این نقشه شما می‌بینید ما مناطق مختلف ما و اقلیم‌های مختلف داره طبقه بندی شده. مثلا ما بسیار مناطق بسیار خشک داریم، نیمه خشک داریم، ما مناطق مثلا داریم که اونجا درجه حرارت یعنی اقلیمش معتدل است. بالاخره ما جاهایی داریم بسیار سرد است. اما دو درجه حرارت بسیار زیاد بلند و درجه حرارت بسیار زیاد پایینی که اندازه شده، از منفی 52 درجه سانتیگراد در زمستان و مثبت 51 درجه سانتیگراد در تابستان. یعنی نشان میده که چگونه، یعنی با وجودی که کشور بسیار خرد است، منتها اقلیمای بسیار زیاد متفاوت را ما این کشور تجربه میکنه و این روی خود انتشار نباتات بسیار زیاد رول داره. اگر بارندگی رو ببینیم، شما بارندگی بیشتر ما در شمال شرق افغانستان داریم و طرف جنوب غرب شما در حرکت میشین، بارندگی کاهش پیدا میکنه، مخصوصا چون ما بیشتر راجع به جنگلات شرق و جنوب شرق افغانستان صحبت میکنیم. این ساحات البته در فصل تابستان همین وقتهای سال از بارانهای مونسونی که از نیمه قاره هند وارد میشه و اینا مستفید میشن و همین باعث شده که این ساحات در این ساحات ما جنگلات طبیعی بیشتر و جنگلات مثلا همیشه بهار داشته باشیم. خب تغییر اقلیم البته افغانستان یک نقطه از دنیا قرار داره که فوق العاده متضرر شده از تغییر اقلیم. ما شما همه مشاهده هستیم تا چندین دهه گذشته ما خشکسالی‌های متواتر داریم، صحراگرایی یک مشکل بسیار عمده هست، سیلاب‌ها رو ما می‌بینیم که بسیار زیاد واقع میشه مخصوصا در فصل‌های تابستان و همچنان یخچال‌های ما شما. این مثال‌های هست که ما می‌بینیم از اثر تغییر اقلیم باعث شده. مثلا یخچال‌های ما شما روز به روز رو به خرد شدن هست. مثلا فرض مثال شما می‌بینید یک تصویر این جاده است که دلارام و شهر زرنج وصل میکنه و ساحات سفید هستن. یک وقت چند دهه پیش اینجا زمینای زراعتی بوده اما فعلا می‌بینید زیر ریگ شده همیشه، یعنی به ریگزار تبدیل شده و این نشان میده که تغییر اقلیم چی میکنه و چگونه متضرر ساخته. یک مثال، فقط یک مثال است، ما مثالای زیاد داریم از این و تاثیرات اقلیمی، تغییر اقلیمی. فرش خود پوشش یا لند کور که ببینیم در افغانستان، ما ساحات بیشتر افغانستان چراگاه تشکیل میده، یعنی حدود 45% خاک افغانستان چراگاه هست، 37%ش ساحات هستن که یعنی ریگزارها هستن، دشت‌ها هستن. اونجا اکثرا چیزی نمیروه، اگر میروه بسیار اندک انواع اونجا وجود داره. منتها مهم جنگلات ما هست که جنگلات ما در شرق افغانستان، جنوب شرق افغانستان وجود داره که به شکل رنگ سبز اینجا می‌بینین و ما بعضی جنگلات در نقاط‌های دیگه افغانستان هم داریم که مثلا هر کدومش به معرفی میگیرم. اگر تنوع حیاتی رو ببینیم، خب طبعا حیوانات زیادی وجود داره، منتها در بخش تنوع حیاتی نباتات بسیار متنوع هست. ما در حدود 5000 نوع تخمین زدن
و البته تخمینات این تخمین است که ما دقیق نمیفهمیم چند نوع در حقیقت وجود داره. منتها نظر به مو بوتانیست‌های جرمنی که سالهای 1960 و 70 اینا سروی کردن افغانستان، حدود 5000 نوع را اینا تخمین میزنن که از نباتات وجود داره در افغانستان. و نظر به این که اندازه افغانستان به مساحت افغانستان بسیار کوچک است، تنوع بسیار زیاد است و یکی از دلیل تنوع نباتی همون موجودیت کوه‌ها است که یعنی جین از یک ساحه به دیگه ساحه، جین نباتات از یک ساحه به دیگه ساحه انتقال پیدا نمیکنه، چون کوه‌ها یکی از عامل مانع بودن است. بنابراین انواع مختلف نباتات این شکل گرفته و تکامل یافته است. و مخصوصا در نباتات اگر ما ببینیم نباتات دومشیمه‌ای بسیار زیاد بیشتر است که حدود 4000 نوع تنها از نباتات دومشیمه‌ای ما داریم. و اگر در داخل می فامیل نباتات دومشیمه‌ای یا مو صنف نباتات دومشیمه‌ای ما ببینیم، بیشتر نم فامیل‌های باقلات و می فامیل استراسیه ما بسیار زیاد می‌بینیم. شما در هر جایی که برین این گل‌ها رو می‌بینید، دشا می‌روید. اینا بسیار زیاد معمول هستند، بسیار زیاد متنوع هستند. خب فرش‌های نباتی افغانستان اگر ببینیم به اشکال مختلف طبقه بندی شده. طبقه بندی کلاسیک و طبقه بندی است که توسط می عالم جرمن صورت گرفته. سیگمار برکلی شخص در سالهای 1960 فکر میکنه بین 70 می سالها سروی کرد همه افغانستان و جوامع نباتی افغانستان طور طبقه بندی کرد که انواعی که بارز و غالب می بود در اونجا نظر به اون نامگذاری کردن اینا. مثلا فرض مثال ما داریم مثلا فرض مثال پستاسیا بوتازارهای پسته، اینا در ساحات شمال شرق افغانستان و شمال غرب افغانستان. شما در این ساحات که برین یا در اون اکوسیستم برین همون در نبات بارز در درخت پسته می باشه. یا فرض مثال در جنگل‌های سوزنی برگ در جنوب شرق و شرق افغانستان برین، ما شما در اون ساحات اگه بریم ما درخت‌های سوزنی برگ بسیار زیاد می‌بینیم چون انواع بارز هستن. یعنی نظر به انواع بارز طبقه بندی کردن و ما روی همه اینا صحبت نمی‌کنیم. فوکس ما و تمرکز ما بیشتر بالای ساحات می باشه یا جوامع نباتی می باشه که اونجا جنگل ها وجود داره. موجودیت خود کوه ها مخصوصا کوه هندوکش بسیار زیاد تاثیر داره. وقتی که شما از جنوب هندوکش مثلا از دریای کابل از جلال آباد به طرف کوه ها در مرتفع در ارتفاعات برین، شما جوامع نباتی رو می‌بینید در حال تغییر می باشه. مثلا در پایین‌ترین ارتفاع ما عکاسی و درخت‌های عناب و یونین و جوامع نباتی رو می‌بینیم. کم بالا برین ما درخت‌های پنبرگ، جنگل‌های پنبرگ می‌بینیم. بعد در ارتفاعات متوسط و نسبتاً بلند ما جنگل‌های سوزنی برگ می‌بینیم و بالاخره به درخت‌چزارها تبدیل میشه و بالاخره چمنزارها و بالاخره یخچال‌های طبیعی. در عین شکل شما در شمال هندوکش که برین مثلا از دریای امو اگر آغاز بکنین کاملا جوامع نباتی متفاوت می‌بینید. مثلا در ارتفاعات بسیار پایین دیگزارها ما سکساول‌ها رو می‌بینیم. بعد کم شما بالا برین پسته رو می‌بینیم. بالاخره به این ترتیب سرها رو می‌بینیم و بالاخره به چمنزارها و یخچال‌های طبیعی تبدیل میشه. یعنی خود این ارتفاعات مخصوصا کوه‌های هندوکش انتشار انواع و موجودیت انواع درختی را متاثر ساخته، چون جنوب هندوکش متاثر شده از اقلیم مونسونی، شمال هندوکش متاثر نمیشه. بنابراین بسیار رول عمده داره. خب انواع مختلف جوامع جنگلی وجود داره در افغانستان. درخت جوامع نباتی که در اونج درخت‌ها وجود داره، ولی ما نمیتونیم سر همش صحبت کنیم. من سه نوعش اینجا به معرفی میگیرم. یک نوعش جنگل‌های شرقی افغانستان، شرقی و جنوب شرقی افغانستان است و در اون جایی که شما برین ما جوامع مختلف درختی رو میبینیم. مثلا ما جنگل‌های خالص سوزنی برگا رو میبینیم که بعد در اینجا انواع مختلف درخت‌های سوزنی برگ ما هم گاهی به شکل خالص گاهی به شکل مخلوط دیده میشه. ما جنگل‌های پنبرگ می‌بینیم در ارتفاعات نسبتاً پایین هستن، مثلا اکثرا بلوط‌ها هستند و در بعض ساحات در بعض ارتفاعات شما می‌بینید بلوط‌ها با سوزنی برگ‌ها یا پنبرگان با سوزنی برگان مخلوط شده. همچنین ما جنگل‌های پسته داریم، جنگل‌های سرو داریم. اول میریم روی جنگل‌های شرقی افغانستان که بسیار زیاد مهم است که طوری که این نقشه می‌بینید در این ساحات مثلا ولایت‌های کنر و نورستان و ننگرهار و خوست و پکتیا و پکتیکا اینا وجود دارن. کم اینا امتداد یافته در ولایت کاپیسا و همچنان در ولایت پنجشیر هم ما میتونیم ببینید. در این ساحات اگه شما برین خود جوامع جنگلی جنگل ها که یعنی دیده میشه، یکی از فاکتورهایی که بسیار تاثیر داره طول البلد و عرض البلد است. یعنی شما در کجا قرار دارین، از طرف شرق از سرحد پاکستان به طرف غرب که برین میزان بارندگی کم میشه، همچنان از طرف جنوب به طرف شمال برین میزان بارندگی زیاد میشه. یعنی این قسمت ها بارندگی زیاد دریافت میکنن، این قسمت ها بارندگی کم دریافت میکنن. همچنان
این در قسمت ها بارندگی نسبتا زیاد است. در قسمت های جنوبی که ولسوالی های اورگون و جنوب شمال ولایت پکتیکا میشه بارندگی کم است. یعنی این تاثیر بسیار زیاد داره که شما به این خاطر است که ما در اینجا فقط جنگل داریم، چون خودمون بارانهای مونسونی بالاخره تاثیراتشان در قسمت های غرب امی ساحه جنگلی کاهش پیدا میکنه و دیگه از بین میره. اونجا بارندگی کمتر است، جنگل دیده نمیشه یا بسیار زیاد تنوعش کم میشه. ارتفاع سطح بحر بسیار زیاد رول داره، سمت بسیار زیاد رول داره. مثلا طور مثال ما اینجا میبینیم در اینجا یکی از مناطق در ولایت کنر یا نورستان است، فکر میکنم این قسمتی که شمال کوه است شما میبینید که کاملا پوشیده از جنگل است، بسیار انبوه است. متأ جنوب یعنی نشیب‌های جنوبی رو ما بسیار زیاد کم میبینیم، توده‌های بسیار کم جنگلی وجود داره، چون در نشیب‌های جنوبی بارندگی کمتر است و روشنی آفتاب مستقیم اونجا هست، درجه حرارت بلندتر است، رطوبت کمتر است، درخت‌ها کمتر دیده میشه. به عین شکل مثلا فرض مثال یک مثال دیگه است که فکر می‌کنم در ولایت پکتیکا هست، ببینید فقط از ارتفاع از قله کوه به طرف شمال شما در نشیب‌های شمالی میرین جنگل وجود داره، منتها طرف نشیب‌های جنوبی یک دانه درخت هم نیست. دلیلش خشک است بسیار زیاد و محیط مساعد نیست که درخت رشد بکنه و یعنی این نشان میده که خود می سمت بسیار زیاد رول داره در به وجود آمدن جنگل یا درخت‌ها که ساحه را احاطه میکنن. سمت هم رول داره که شما در کجا موقعیت دارید. خب اگر ما نظر ببینیم این جنگل‌ها را، مثلا فرض مثال در ولایت نورستان شما برین در اونجا جنگل‌ها بسیار زیاد انبوه هست، چون بسیار زیاد بارندگی دریافت میکنه و بعضی ساحات حتی دست ناخورده هست، چون بسیار زیاد دور است. خوشبختانه قاچاقبرا و کسانی که تجارت چوب میکنن دسترسی ندارن و این ساحات ما جنگل‌های بسیار زیاد انبوه و متنوعی را داریم. مثلا که تصویر میبینین یکی از ساحات ولایت نورستان هست، یا طور مثال خب در این ساحات وقتی که شما برین انواع مختلف سوزنی برگ‌ها با هم مخلوط هستند در ارتفاعات متوسط و بلند. همچنان مثلا فرض مثال شما اگر در منطقه جاجی ولسوالی جاجی ولایت پکتیا برین ما انواع مختلف سوزنی برگ‌ها را در ارتفاعات بلند می‌بینیم. طور مثال ما جنس بیجور میگن یا فر یا مثلا لمنز ارچه هست، مثلا سرپ یا درخت صنوبر میگن، فکر میکنن بعضی از صنوبر برش میگن، مخلوط با هم دیگر رشد میکنن در اکس‌ها، یعنی جنگلات مخلوطی از سوزنی برگ‌ها هست. یا طور مثال در بعضی ساحات شما میرین فقط جنگل‌های خالصی از جلغوزه را میبینین. مثلا فرض مثال اینجا در ولایت پکتیکا ساحه است نوع بارز در جنگل جلغوزه هست. یا طور مثال در تصویری که طرف چپ هست مثلا نوع بارز اینجا جنس لمنز است و بعضی انواع دیگه ما هم میبینیم. در اکثریت ساحات شما برین درخت‌ها زیادتر درخت‌ها جوان هستند، منتها بعضی ساحات درخت‌های پیری هم وجود داره که بسیار زیاد بزرگ و قطرهای بسیار زیاد بزرگ داره. خب مثلا بعضی تصاویر دیگه مثلا فرض مثال اینجا می‌بینین جنگل خالص جلغوزه است. جلغوزه در این تصویر دومی طرف راست جلغوزه با درخت ارچه، درخت‌های ارچه مخلوط هستند. مثلا در تصویر طرف چپ و طرف پایین خالص جنگل بلوط ما داریم در یکی از ولسوالی‌های ولایت لغمان است. یا طور مثال در تصویر یک طرف راست و طرف پایین است ما انواع مختلف پنبرگان و سوزنی برگان با هم دیگر مخلوط شده. یعنی شما در کجا موقعیت دارین او رو تعریف میکنه که چی نوع انواع در اونجا باید وجود داشته باشه که بارندگی از سمت است و طول بلد و عرض بلد و این چیزایی که فاکتورهای و عواملی که من تشریح کردم. خب دیتا و ارقام بسیار اندکی وجود داره. البته سروی ها و تحقیقاتی که در گذشته صورت گرفته زیادتر بوتانیست ها و اکولوژیست ها اینجا رفتن و جوامع نباتی رو تشریح کردن یا سامپل گرفتن، منتها خود جنگل اندازه نکردن. بسیار کم دیتا وجود داره که خود جنگل اندازه شده باشه. وقتی که ما صحبت از تنظیم جنگل میکنیم اندازه‌گیری جنگل بسیار مهم است. ما باید بفهمیم که در هر هکتار چند دانه درخت وجود داره در یک ساحه، کدام انواع اونجا وجود داره. احیای جنگل به عین شکل ما باید بدانیم که در فحش جنگل چی نوع احیا صورت میگیره، کدام انواع بیشتر است کدامش کمتر است و این نوع ارقام بسیار اندک وجود داره. مثلا ما یک تحقیقی را چندین سال پیش انجام دادیم که جنگل‌های جلغوزه را در ولایت‌های خوست و پکتیا و پکتیکا اینا اندازه‌گیری کردیم و ترکیب خود یعنی کثافت خود جنگل که چی تعداد درخت در فی هکتار وجود داره متفاوت است. نظر به ولسوالی به طور مثال در جدول می‌بینیم فرق میکنه. مثلا درختان جلغوزه مثلا 6 تا 40 درخت فی هکتار بین و کمترین 620 درخت فی هکتار بوده. البته دیتای بسیار زیاد اندک بوده که ما فقط دانستیم 17 پلات‌های نمونه‌گیری یا سامپل گیری بکنیم که هر پلات حدود 500 متر مربع 5 نصف زمین میباشه. و
وقتی که ما تنظیم جنگل یا خود صحت جنگل صحبت میگیم، احیای جنگل بسیار زیاد مهم است. احیای جنگل صحت جنگل نشان میده. خود جنگلات طبیعی خودشان احیا میکنن. شما وقتی که احیای طبیعی نداشته باشین، درختای شما درختایی که بزرگ و پیر هستن، اینا بالاخره یک روزی میمیرن و شما باید اینا با درختان جوان اینا را جایگزین بکنن. منتها وقتی که ما به جنگل های افغانستان بریم، مثلا فرض مثال ما در جنگل های جلغوزه وقتی که ما سروی کردیم، احیا کاملا متفاوت ما دیدیم. مثلا در ولسوالی قلندر ولایت خوست 20 درخت در هر هکتار درخت جوان در فرش جنگل ما دیدیم از جلغوزه را. منتها در ولسوالی جوجی 3000 درخت نوجوان در فرش جنگل دیدیم. این نشان میده که کاملا متفاوت است. مثلا جنگل هایی که در ولسوالی جوجی است بسیار صحتمند هستند، یعنی وضعیت خوبی دارند. منتها در ولسوالی قلندر ولایت خوست وضعیت بسیار ناگوار دارند. البته عوامل اقلیمی دیگه تاثیر داره، میزان بارندگی و اینا، اما خودمون فعالیت های انسانی بسیار زیاد هم رول داره. مثلا در ولسوالی قلندر خوست در اونجا جنگل درست تنظیم نمیکردن. مثلا چرش مفرط مواشی، جمع‌آوری مواد سوخت از فرش جنگل و امثال هم باعث شده که خود احیای طبیعی بسیار زیاد ضعیف باشه. مثلا یک مثال دیگه است از یک دیتای دیگه، بعضی دوستان در پاکستان منتشر هستند، مثلا در نقطه نزدیک سرحد پاکستان اینا رفتن به ولایت کنر جنگل اندازه‌گیری کردن و تعداد درخت‌ها در فکر 52 درخت در هر هکتار که بسیار زیاد پایین است. یعنی در این نقاط بارندگی بسیار زیاد است. ما توقع ما است که این جنگل باید انبوه باشه، درخت‌های بسیار زیاد باشه. 52 درخت کم نشون میده. این میتونه که برای نشان بده که در این ساحه تمام قطع بی‌رویه صورت گرفته و ما شاهد از این هستیم. قطع درختان بسیار به شکل بی‌رویه در این ساحات در سال‌های گذشته صورت گرفته و این برای ما امیر نشان میده. و مخصوصا ما وقتی که مقطع ارضی مخصوصا بر جنس لمنز می‌بینید، شما می‌بینید مقطع ارضی بسیار زیاد پایین است و این نشان میده وقتی مقطع ارضی پایین باشه یعنی به ایمان قطر درخت‌ها خرد است. قطر خرد به ایمان درخت‌ها جوان‌تر هستند و این به شکل غیر مستقیم برای ما نشان میده که طبعا اینجا 20 سال پیش یا 15 سال پیش یا 30 سال پیش قطع صورت گرفته و اکثر درخت‌های جوان هستند، برای مقطع ارضی پایین است. خب این بوده که از گذشته منتها در چند سال گذشته، 2 سال گذشته یا 3 سال گذشته، بعضی از دوستان ما در افغانستان، استادان پانتون کابل و پکتیا و اینا رفتن به جنگلات افغانستان اینا سروی کردن و در حدود 5 سال 28 پلات ما اندازه‌گیری کردیم. دوستان ما در افغانستان مثلا اندازه‌گیری کردن و ما این دیتا را تحلیل کردم و اینا اونجا ارتفاع درخت‌ها را، قطر درخت‌ها را، احیای طبیعی را، ترکیب خود جنگل اینا به حساب مطالعه کردن، دیتاش جمع‌آوری کردن و همچنان چیزی که اینا اندازه‌گیری کردن تعداد درختان قطع شده و چی تعداد درختان قطع شده در هر پلات نمونه‌گیری و در حدود 14000 درخت اینا اندازه‌گیری کردن. و وقتی که شما صنوف قطری رو می‌بینید، در گراف ما صنوف قطری را در هر ولسوالی نشان میدم و خط آبی اوسط نشر قطر نشان میده. شما می‌بینید که اکثریت اما کله منحنی در قطرهای پایین است و این نشان دهنده است که درخت‌ها اینجا درخت‌های جوان هستند، چون قطر کم دارن درخت‌های جوان هستند. ما درخت‌های پیر هم داریم، منتها تعدادشان و متفاوتشان کم است و به شکل از اشکال بر ما نشان میده یعنی دیتا که یعنی جنگل‌های ما جنگل‌های جوان هست و در گذشته‌ها این قطع صورت گرفته، دخالت انسان بسیار زیاد بوده، بنابراین اکثرا ما درختان جوان را در جوامع جنگلی فعلا می‌بینیم و شما اگر ارتباط خطی بین قطر و ارتفاع رو ببینید، ارتباط خط مستقیم نیست. وقتی که قطر بسیار زیاد بزرگ میشه درخت‌ها طبعا اینا در همه انواع ما می‌بینیم که وقتی درخت بسیار زیاد بزرگ میشه دیگه رقابت بر آفتاب اینا نمیکنن، چون وقتی جنگل جوان میباشه اینا رقابت میکنن به خاطر نور آفتاب، چون نزدیک هم دیگر هستن و متا وقتی که بزرگ میشن دیگه اینا رقابت نمیکنن و به حساب تاجشان بزرگ میشه، پهن میشه، ولی از نظر ارتفاع ولی هم میتونه برای ما نشان بده که امکان داره که امید درختایی که زنده بوده، چون تصاویرش ما خودم دیدم بسیاری درخت‌ها را ما وقتی که دیدم تصاویرش اینا را هم تاجش انسان قطع کرده بودن یا شاخه‌ها قطع شده بوده، بسیار شکل بسیار بدر اکثریت از درخت‌ها دارن فعلا، درختایی که زنده هستن. البته خب ارتفاع هم تاثیر داره. شما در کجا قرار دارین؟ وقتی که اینا پلاتای پایین‌ترین نقطه‌ای که اینا اندازه‌گیری کردیم ما در 1688 متر از سطح بر بوده، بلندترین نقطه 3257 متر. ما می‌بینیم خب هر رنگ در اینجا در گراف یک نوع را نشان میده. ما رنگ زرد درخت‌های بلوط هستن، رنگ سرخ جلغوزه هست و رنگ آبی و روشن درخت ارچه است یا لمنز. شما می‌بینید در ارتفاعات پایین اکثر ما بلوط‌ها رو می‌بینیم، به طرف بالا در ارتفاعات متوسط می‌بینید ما
درخت‌های جلغوزه رو می‌بینیم، گاهی به شکل خالص، گاهی به شکل مخلوط با درخت ارچه و بالاخره در ارتفاعات بسیار زیاد بلند ما درختان سوزنی برگ که به او اقلیما توافق دارن مثل سرپ و بیجور و صنوبر می‌بینیم و این به شکل از اشکال دیتاهای یا سروی‌هایی که در گذشته صورت گرفته مطابقت داره. چیزی که در گذشته راپور دادن که اینی نوع این ارتفاع وجود داره، این دیتای فعلی هم امور تایید میکنه. نظر به ولسوالی اگه ببینیم ترکیب جنگل، کثافت جنگل هم فرق میکنه. مثلا کمترین کثافت جنگل ما در ولسوالی شواک ولایت پکتیکا میبینیم، فقط دو نوع در اونجا وجود داره. ما جلغوزه رو میبینیم و بلوط میبینیم. مثلا در پارون اگه شما برین در ولایت نورستان ما بسیار زیاد انواع مختلف میبینیم. تنوع اینجا بسیار زیاد است چون بارندگی اینجا بسیار زیاد است و یعنی کثافت جنگل نظر به منطقه فرق میکنه، یعنی همسان نیست و همچنان تنوع و موجودیت درختان هم همسان نیست و فرق میکنه نظر به منطقه که هر منطقه از خود شرایط اقلیمی متفاوت داره. ما جاهایی داریم که بسیار زیاد جنگل بسیار فقط یک نوع میبینی، فقط میری مثلا فرض بزنید شما در ولسوالی نجراب ولایت کاپیسا برین اونجا فقط ما یا بلوط میبینیم یا جلغوزه میبینیم چون اونجا بارندگی زیاد نیست و عمومی دو نوع فقط اونجا توافق داره. مقطع ارضی اگر ببینیم برعکس مثلا مخصوصا به پارون در ولایت نورستان ما پیشتر دیدیم که اینجا کثافت جنگل پایین بود، یعنی متوسط بود نسبت به دیگه بعض جاهای دیگه. متا وقتی که مقطع ارضی میبینیم بسیار بلند است در پارون، چون که در پارون درختها اکثرشون درختای بزرگی هستن، قطر بسیار زیاد داره. درست است که تعداد درختها کم است متا قطرشون بیشتر است، یعنی خود مقطع ارضی به نوع نشان میده که چه مقدار چوب شما در جنگل دارید. یعنی چوب میتونه اکثر چوب ساختمانی باشه چون قطر ما اندازه میکنیم. بنابراین در پارون وضعیت جنگل‌ها در پارون بهتر است چون درخت‌های پیر بسیار زیاد است، هم متنوع است، هم وضعیت بهترتر داره نسبت به مثلا ولسوالی منگل که در ولایت فکر میکنم پکتیا یا خوست است. و نظر به نوع اگر ما ببینیم خود مقطع ارضی دو نوع بارز در جنگل‌های شرقی افغانستان لمنز است یا ارچه است و که در آبی رنگ آبی اینجا است و جلغوزه است. این دو نوع بسیار زیاد دیده میشه در جنگل‌ها و اینا به حساب انواع بارز هستند در جنگل‌ها. خب ایای طبیعی اگر ببینیم برعکس ایای طبیعی کاملا متفاوت داره. در اکثریت ساعات وقتی که سروی شده ایای طبیعی وضعیت درست نداره. معمولا خب ما تو ارقام رو نداریم که چی تعداد درخت در فصل جنگل ما داشته باشیم که بگیم یک ایای طبیعی درست. منتها به نظر من باید حدود 1000 درخت شما باید داشته باشین، درخت نوجوان در فرش جنگل که بگیم این جنگل از صحت مناسب برخوردار است. چون 1000 به این خاطر میگم به خاطر شاید در نظر شما 1000 درخت بسیار زیاد باشه، منتها از نظر علم جنگلات 1000 درخت تعداد کمی است. به خاطر یک تعداد از اینا را مرض میزنن از بین میره. اینا وقتی که آغاز میکنن به خاطر رشد رقابت با هم دیگر میکنن، یک دیگه خود از بین میبره. مثلا 10-15 سال بعد 20 سال بعد از 1000 درخت شاید 200 درخت یا 300 درختش به شکل طبیعی باقی مانه به شرطی که انسان ها مداخله نکنه. بنابراین حدود 1000 درخت ما ضرورت داریم که بگویم که جنگل یک ایای طبیعی درست داره و در بعضی ساعات وقتی ببینید ایای طبیعی درست نیست و این مداخله انسان ها را نشان میده. مثلا در ولسوالی جانی خیل بعدا ما میبینیم در این ولسوالی ایای طبیعی بسیار زیاد است. شاید بگن که اینجا شاید وضعیت جنگل بسیار زیاد خوب باشه، درست است ایای طبیعی اینجا بسیار زیاد خوب است، منتها امی ولسوالی حدود 15 سال یا 20 سال پیش قطع یکسره صورت گرفت. همه درختایی که وجود داشتن مردم قطع کردن، تخمایی که در خاک وجود داشت اونا جوانه زدن و ساحه را احتوا کردن. خب این بود جنگل‌های شرقی افغانستان. کمک خلاص ما رفتم رویش. دیگه جنگل مهم که از افغانستان جنگل‌های پسته هست. اینا از شمال شرق افغانستان الی شمال غرب افغانستان اینا دریافت میشه، دیده میشه. به شکل پراکنده هست. فعلا گذشته‌ها بسیار سایه وسیع احتوا می‌کردن، منتها متاسفانه بسیاری از جنگل‌ها از بین رفته. فعلا جنگل‌های بسیار کم باقی مانده. تصویری از ولسوالی آبکمری ولایت بادغیس است. یکی از مناطق معدودی هستند که جنگل‌های پسته اونجا باقی مانده و این بسیار زیاد مهم است. ما این منابع رو باید حفظ بکنیم به خاطر اینکه نه تنها اینا البته در معیشت انسان‌ها اینا رول داره، بلکه خود همین نقطه‌ای که همین جنگل‌های پسته که در ولایت بادغیس وجود داره این از اینجا جنس پسته نشأت گرفته، یعنی تکامل کرده و ما باید این ریسورس‌های ژنتیکی رو باید حفاظت بکنیم. مثلا این جنگل‌ها هم متأسفانه در امان نمانده. وقتی شما برین اوسط تعداد درخت‌ها را به حساب ببینید که در یک هکتار چی تعداد درخت وجود داره، 88 درخت در یک هکتار وجود داره. این بسیار زیاد تعداد کم است. حداقل باید 200 درخت
یا 1.5 درخت در یک هکتار باید باشه. متاسفانه این درخت اینجا هم وضعیت خوبی نداره. مثلا ایای طبیعی که ببینیم بسیار زیاد وضعیت بد داره. 21 درخت در یک هکتار ما می‌بینیم، یعنی 21 درخت در فرش جنگل وجود داره که او درخت نوجوان است. یعنی به عنوان یک درخت شما اینجا دارین، درخت بعدی شاید 100-200 متر دورتر باشه. جنگل‌های جونیپر یا جنگل‌های سرو یک نوع دیگه جنگل هست که اینا به شکل پراگنده در شمال افغانستان، شمال غرب افغانستان و همچنان در جنگل‌های شرقی و جنوب شرقی هم دیده میشه. ما متاسفانه دیتای از اندازه‌گیری جنگل‌ها فعلا نداریم در اساس. خب جنگل‌ها که است طوری که جناب سالنگی صاحب گفتن مفیدای بسیار زیاد داره، یعنی فایده‌های بسیار زیاد داره. خب یکی از چیزایی که اینا میکنن، یعنی رول داره در جوامع جایی که انسان‌ها زندگی میکنن، در رول در معیشتشان داره. مثلا فرض مثال ما مواد ساختمانی به دست میاریم مثل چهارتراش، مواد سوخت بسیار زیاد مهم است. شما میفهمیم که در زمستان چوب از کجا میاد. کسانی که در این جنگل‌ها زندگی میکنن، نزدیک جنگل‌ها زندگی میکنن، از میوه از اینا استفاده میکنن، مواشی خورد مورد چرش قرار میتن در اونجا، نباتات طبیعی جمع‌آوری میکنن و امثال هم. یعنی نقش داره در معیشت انسان‌ها، مخصوصا کسانی که نزدیک از این جنگل‌ها زندگی میکنن. مثالش مثلا جلغوزه است. جلغوزه رو ما می‌بینیم که در مخصوصا در ولایت‌های پکتیا و خوست اینا بسیار زیاد اینا جمع‌آوری میشه، انسان‌ها را جمع‌آوری میکنن، پروسس میکنن به شکل محلی و اینا رو به فروش میرسونن. یعنی در اقتصاد فامیل‌ها در اونجا نقش داره. مثلا در سروی که صورت گرفت در سال‌های 2015 به طور اوسط هر فامیلی که سروی صورت گرفت در اون سال‌ها در ولایت خوست و پکتیا $1500 اینا عایدشان بوده. یا طور مثال تولید سالانه 2300 متریک تن سالانه نظر به راپور کاردف تولید جلغوزه در افغانستان صورت میگیره. خب جنگلات پستان ما هم میفهمیم که در پلیسی که اینا پسته تولید میکنن، اینا از چراگاه اینا نقش دارن، مردم حیوانات خانه میبرن اینجا، مواشی خانه مورد چرش قرار میده، پسته طبعا جمع‌آوری میکنن، اینا رو به فروش میرسونن و یک پیتاب تولید بسیار مهم جنگلی هست مخصوصا در شمال افغانستان. حالا میایم روی از اینکه چگونه فرش‌های جنگلی افغانستان تغییر کرده نظر به طی 4 یا 5 دهه گذشته میبینیم. خب ما دیتای بسیار زیاد نداریم از گذشته‌های بسیار زیاد دور. ما تا دیتای اندک وجود داره که از سال 1970 سالهای 1970 الی سال 2001 فرش جنگل و پوشش‌های جنگلی رو به کاهش بوده. یعنی این به میوه وای به میلیون هکتار ما اندازه‌گیری کرده میره. یعنی در سال 1975 فرش پوشش جنگلی افغانستان 2.8 میلیون هکتار بوده. فعلا در سال 2001 به 1.8 حدود 1.8 میلیون هکتار کاهش یافته. و جنگل زدایی بسیار زیاد در بین سال‌ها صورت گرفته. مثلا در این تصویر ولایت‌های کنر و نورستان و ننگرهار را نشان میده. طرف چپ سال 1977 است، طرف راست سال 2001 است. حدود 50% نظر طبق از راپور حدود 50% جنگل‌ها از بین رفت. یا مثلا در ولایت بادغیس حدود 60-70% جنگل‌های جلغوزه پسته از بین رفت و فعلا در ساحات بسیار محدود باقی مانده. در گذشته مثلا 50 سال یا 60 سال پیش ساحات وسیع اتمام می‌کرد جنگلات پسته در ولایت‌های شمال مخصوصا ولایت بادغیس. بعد سال 2001 اگه ما می‌بینیم خود وضعیت جنگل و پوشش جنگلی نسبتاً رو به بیهودی روی است. شما می‌بینید که منحنی به طرف مثبت رشد میکنه و طبعا تغییر خود فرش وقتی که فرش جنگل یعنی پوشش جنگلی تغییر میخوره عوامل مختلف در رول داره. یکیش همون رژیم ها است، سیاست ها است، پالیسی ها است که چین و حکومت ها، یعنی ثبات سیاسی، منظورم ثبات سیاسی است. ما میفهمیم که در بین سالهایی که امو جنگل ها به شکل وسیع قطع شده، ما میفهمیم که ما جنگ‌های داخلی داشتیم، بی‌ثباتی بود و او یعنی به شکل غیر مستقیم جنگل‌ها افغانستان مورد تاس قرار گرفت و به شکل بسیار فجیعانه مورد خطر قرار گرفت. منتها بعد سال 2001 ما می‌بینیم که وضعیت بهتر پیدا کرد. البته نه به شکل توقعی بود که بسیار به شکل سریع رشد بکنه، منتها به شکل سریع نیست، بسیار بطیء رشد میکنه، به طرف مثبت روی است. خب مثلا فرض مثال در این تصویر ما می‌بینیم که در یک سایه بسیار کوچک 15-20 درخت مردم قطع کرده. یا طور مثال شما وقتی که برید در جنگلات فعلا در جنگلات نورستان یا کنر یا در هر جایی که در شرق افغانستان هست، شما می‌بینید که درخت‌های بسیار زیاد بزرگی را قطع کردن. درختان بزرگ در داخل یک جنگل بسیار مهم است که باید باشه. حداقل ما باید چند دانه درخت بزرگ داشته باشیم. به خاطر این درختان هستن که تخم تولید میکنن. مخصوصا وقتی که درخت بسیار زیاد بلند باشه، درخت بسیار زیاد راست باشه. به خاطر این درختان هستن که طی همین عمر خود اینا
تانستن که زنده بمانن، یعنی از اثر رقابتی که با دیگر درخت‌ها طی عمر خود کردن، اینا کسانی هستند که از نظر ژنتیکی کیفیت خوبی دارن. اینا درخت‌ها رو ما باید در فرش جنگل بانیم که اینا تخم خود بریزانن و با نسل خود ادامه بدن. ولی متاسفانه مردم اینا درخت‌های با کیفیت قطع میکنن که برش امو تیمبر های گریدینگ میگن، امو بهترین از جنگل میگیرن و دور میکنن که باعث میشه که درخت‌های کم کیفیت جنگل باقی بمانن و اونا تخم خود بریزانن و کیفیت جنگل از نظر ژنتیکی پایین بیاد. ولی اوهی متاسفانه بسیار زیاد صورت گرفته و فعلا هم صورت میگیره. شما برین درختان خوب و بهترین درخت‌ها اینا مردم قطع میکنن. در این گراف ما تعداد درختان قطع شده را در فی هکتار نشان میدم نظر به ولسوالی. مثلا در هر ولسوالی که شما برین جنگل ها را مردم قطع کرد، یعنی هیچ جایی نیست که در شما برین و بگوین که اینجا جنگل اصلا دست نخورده. بسیار اندک جاها بسیار کم هست و شاید در ولایت نورستان مناطق بسیار زیاد دوردست و غیر قابل دسترس باشه. متو غیر از در هر جایی که شما برین درخت قطع کرده. مثلا در ولسوالی جانی خیل که پیشتر من نشان دادم، حتی درختان جلغوزه که میوه تولید میکنه که یعنی شما میتونید میوه را بگیرین و بفروشین، حتی اونا رو هم اینا نبخشیدن، انسان ها نبخشیدن و اونا رو مردم قطع میکنن. مثلا شما ببینید ولسوالی جانی خیل اکثر درختای قطع کردن درختای جلغوزه بوده که هیچ یعنی غیر قابل باور است که باید درختای جلغوزه قطع نشه، چون اونا برای شما میوه را تولید میکنن و رو میتونید به شکل بسیار قیمت بفروشین. منتها حتی اونا رو هم مردم در امان نماندن، قطع کردن. و قطع در هر صورت در هر جای صورت گرفته. شما حتی وقتی که در ارتفاعات برین، یعنی ارتفاع هم تاثیر نداشته، در پایینترین نقطه از کوه هم درخت جنگل قطع شده و در بلندترین نقطه کوه هم که برین شما ما اونجا علائم قطع را دیدیم، یعنی در امان نیست. یعنی جنگل ها یعنی ارتفاع کمک نکرده که بگیم که نه این ساحه چون بسیار زیاد بلند است مردم رفتن نمیتونن قطع نشن. بسیار کم ساحه وجود داره. خب طبعا عوامل بسیار زیاد در این رول داره در قطع. منتها یکی چیزایی که بسیار مهم بوده فقر بوده. فقر به شکل مستقیم و یا غیر مستقیم، مثلا کسانی که در این ساحات زندگی میکنند مخصوصا در سالهایی که جنگ ها وجود داشته، اینا همکاری کردن با مافیای چوب، با کسانی که در این مافیای به حساب قاچاق چوب دخیل بودن، اینا همکاری کردن و طبق تحقیق اینا مثلا در ولایت کنر اینا دیدن که مثلا خود مردم محل همکاری میکردن و همچنان در پلیس هم دو وقت دخیل بود، البته سال 2010 و 2013 است و همچنان نزدیک بودن به سرحد پاکستان هم رول داشته. خب وقتی که درخت‌ها رو مردم میرن قطع میکنن، طبعا بهترین درخت‌ها رو به خاطر چارتاراش بهترین درخت‌ها قطع میشه و شما مثل که تصویر میبینین، اما خرابترین تصویر طرف چپ است، خرابترین درخت‌ها فقط در جنگل باقی مونده و بهترین ها از بین رفته، برده شده و نابود شده. یا مثلا تصویر راست میبینین یک مارکت چوب در ولایت خوست نشان میده، پر از چوب است، یعنی اینا اکثر نشون درخت‌های بلوط قطع شده و طبعا مارکت چوب بزرگترین مارکت چوب کابل است که با کابل میآید و ما فعلا ارقام و معلومات ندارم که فعلا چگونه هست. خب ما نمیتونیم در بعض موارد ما مردم ملامت بکنیم. فقر است و خود اقتصاد همین جامعه ارتباط داره با خود جنگل. مثلا ما فرض مثال مواد سوخت، ما بدیل برای مواد سوخت در اکثر جاها نداریم، مردم مجبور هستن برن درخت‌ها را قطع بکنن چون دیگه بدیلی وجود نداره. مثلا فرض مثال یک تصویر میبینید که در ولایت بادغیس غیر از پسته اونجا دیگه درخت پیدا نمیشه، بسیار خشک است، مردم نمیتونن مثلا درختان دیگه حساب کش بکنن، اینا مجبور هستن برن درختای پسته را قطع بکنن با وجودی که پسته تولید میکنه و رو میتونن بفروشن، منتها مجبور هستن از نهایت مجبوریت. حتی بیشتر مثال دارم درختای جلغوزه را به عین شکل با وجودی که تام تولید میکنن مردم میرن قطع میکنن. خب عوامل مختلف در تغییر خود فرش‌های جنگلی رول داره، مخصوصا در تخریب جنگلات و در اینجا ما لیست کردیم در گراف یا فیگر. مثلا فرض کنید مواد جمع‌آوری چوب یکی از عوامل عمده است که متاسفانه ما در اکثر جاها بدیل برش نداریم، مردم جمع‌آوری میکنن و یکی از عوامل است که جنگل تخریب میکنه، یعنی جنگل باعث به شکل غیر مستقیم باعث جنگل زدایی میتونه شود، نه در کوتاه مدت بلکه در دراز مدت. مثلا چرش مواشی مفرط است، به شکل مفرط مواشی در جنگل ها میرن، در فرش جنگل ایای طبیعی صورت میگیره، میخورن نمیمانن که جنگل ایا صورت بگیره، یا مثلا از میوه ها اینا استفاده میکنن حیوانات و دیگه عوامل مثلا خود بی‌ثباتی است، بی‌ثباتی سیاسی است، قاچاق چوب است. من فکر میکنم قاچاق چوب شاید حالا کمتر شده باشه بعد از سال 2002 متا صورت میگیره در بعضی جاها به شکل قاچاق و عوامل دیگه که لیست کردیم که وقت نیست که مثلا سر هر کدامش برم. مثلا در بادغیس در جنگل‌های پسته وقتی که ما سروی کردیم حدود 500 خانواده را
و از اینا پرسان کردیم که شما چگونه از جنگل استفاده میکنید. همه ایشان تقریبا بیشتر از 50% در بعض موارد 60% ایشان میگفتن که ما از میوه های درخت ها استفاده میکنیم، از درخت ها را قطع میکنیم به خاطر مواد سوخت و همچنین حیوانات خود مورد چرش قرار میدیم. یعنی حیوانات ما میرن در فصل بهار و تابستان و از فرش جنگل همه مواد نباتی که وجود داره اینا میخورن. یعنی این نشان دهنده است که یکی نشان میده که معیشت انسان ها ارتباط داره در اون ساحات و همچنان خود می فعالیت های انسانی جنگل متاثر میسازه. موجود جنگل حتی شما در بوتازارهایی که هیچ اصلا مهم نیست، مثلا فرض در بوتازارهای ارغوان که شما برین میدونید که کابل ما بعضی جای بوتازارهای ارغوان داریم، اونجا هم در امان نیست درختها. مثلا درخت ما در سال 2015 16 سروی کردیم بعضی بوتازارهای ارغوان 78% درختها مورد تاخت‌ساز به خاطر مواد چوب قرار گرفته بود. یا طور مثال در جنگل‌های جلغوزه ما قبلا هم صحبت کردم مردم میوه‌هاش به شکل بسیار زیاد فجیعانه جمع‌آوری میکنه، حتی یک دو دانه تخم هم نمیمونه در درخت و بریزه و او ایار یعنی کمک میکنه که جنگل ایای طبیعی صورت بگیره. ما تنها در پالی ازی که انسان‌ها کاملا تخم‌ها را جمع‌آوری میکنه از جنگل‌های جلغوزه یا پسته، خب حق جنگل هم نمیگذارن که جنگل خود دوباره احیا بکنه. و بر حیوانات همچنان ما میفهمیم که این جنگل‌ها حیوانات وجود داره که از تخم‌ها و میوه‌ها استفاده میکنه. پرنده‌ها هستن، مثلا بعضی حیوانات پستاندار هستن که از اینا استفاده میکنن. متأسفانه حق از اون بیچاره‌ها رو ما میخوریم، برای اونا هم نمیمانیم و این باعث شده که یک وضعیت ناگوار داشته باشیم در جنگل. درست است که ما میفهمیم که وضعیت جنگل‌ها فعلا بهتر است نسبت به 20 سال پیش یا 30 سال پیش، ولی احیا صورت نمیگیره یا احیا که صورت میگیره بسیار زیاد ضعیف است و مداخله انسان به شکل غیر منطقی و در جنگل به شکل غیر منطقی تنظیم میکنن در بسیاری جاها به این شکل است و گناه از مردم هم نیست. مثل که پیشتر گفتم معیشت است و همچنان بعضی اینا نمیفهمن. مثلا ما در یک جای مثلا از مردم محل پرسان کردیم که شما چرا اونا میگفتن جنگل ما وضعیت بد داره، منتها ما نمیفهمیم چرا جنگل ما وضعیت بد داره. وقتی که ازشان پرسان کردیم آیا شما مثلا حیوانات خود مورد چالش قرار میدید؟ بله. خب طبعا وقتی که حیوانات شما چالش قرار میگیره اونجا ایای طبیعی میخوره، ولی اینا درک نمیکردن. خب این ایای طبیعی ضرور است که باید باشه تا این درخت‌ها دوباره بزرگ شه و درخت‌های پیر جایگزین بکنه. خب تاثیرات انسانی طبعا اول چی میگن؟ تاثیرات انسانی بالای جنگل تخریب میکنه، یعنی دیگریدیشن و تخریب صورت میگیره. ما ایای طبیعی ضعیف میبینیم، ساختار خود جنگل تغییر میده. جنگل اکثرا حالا که ببینین به شکل توته و پارچه هست نسبت به یک جنگل متواتر. در بسیاری جا توته و پارچه شده، یک توده در اینجا است، یک توده در اونجا است و همچنان ما فکر میکنم که تنوع ژنتیکی هم کاهش پیدا کرده از تاثیرات انسانی. و دیگه جنگل زدایی است. من فعلا رشدش کم است، یعنی رشد جنگل زدایی کم است، منتها امی تخریب جنگل میتونه باید جنگل زدایی شه و حتی اکثرا ما فکر نکنم در بسیاری جاها صورت نمیگیره. شاید در بعضی جاها بعضی اوقات ما میشنویم که بعضی جاها مردم به شکل جنگل به شکل اکثرا قطع میکنن، منتها فعلا کم از بسیار زیاد. خب ما چی باید بکنیم که جنگل ها را نگهداری بکنیم؟ یکی است که ما باید یک پلان داشته باشیم، یک پلان تنظیم جنگل داشته باشیم. ما نمیتونیم که جامعه‌ای که در اونجا زندگی میکنه در جنگلات اونا را از نظر دور پرتیم، یعنی انسان هایی که نزدیک جنگل زندگی میکنه اونا را ما نظر و بسیاری نظامایی که در افغانستان اومده اونا را هیچ نظر نگرفتن. همیشه گفتن که این جنگلات ملکیت دولتی است و مردم حق نداره از استفاده بکنه، که به نظر من این غلط است. یعنی ما نمیتونیم که انسان‌ها را یعنی از نظر دور پرتیم. رول اونا بسیار زیاد مهم است. دولت‌های مرکزی بسیار زیاد همیشه ضعیف بودن، نتونستن. ما نمیتونیم پلیس در هر نقطه یک پلیس داشته باشیم بگیم شما جنگل حفاظت بکنید، چون بسیار زیاد مشکل است. و همچنان یک سیستم مرکزی نمیتونه که جوابگو باشه، یعنی یک سیستم غیر متمرکز ضرورت است به نظر من که ما باید داشته باشیم که این جنگلات مورد تنظیم قرار بگیره. شما میفهمید که وزارت زراعت منبع تنظیم جنگل است که ریاست جنگلات است. ما مدیریت‌های جنگلات داریم، ریاست منابع طبیعی داریم، همچنان بعضی ادارات دیگه مثل اداره حفاظت محیط زیست به شکل غیر مستقیم اینا رول دارن، مخصوصا در آگاهی‌دهی و تولید مثلا برش رساندن قوانین و طرز عمل ها اینا، مخصوصا قوانین. و دیگه خود پلیس است. پلیس بسیار زیاد رول داره، مخصوصا پلیس سرحدی اینا که اینا جلوگیری باید بکنن از قاچاق و از استفاده غیر قانونی منابع جنگلی. ما همچنان شوراهای محلی داریم. شوراهای محلی البته نظام‌های افغانستان اینا رو به رسمیت نمیشناسه، منتها اینا همیشه وجود داشتن، مخصوصا در جنوب شرق افغانستان. ما شوراهای
محلی رو داریم که اینا جنگل تنظیم میکنن، با وجودی که دولت اینا رو به رسمیت نمیشناسه، منتها اینا خودشان از خود شوراها دارن. اگه کسی در بعضی جاها، البته در بعضی جاها اینا تاثیر منفی بالای جنگل گذاشتن، منتها در بعضی جاها بسیار بسیار به شکل خوب جنگل تنظیم کردن. مثال جاجیر مردم اونجا مثلا کسی یک درخت به شکل غیر قانونی قطع بکنه، خودشون اونا جریمه میکنن. بین خود یک قانون گذاشتن که اگر کسی غیر قانونی قطع بکنه اون نفر شخص دستگیر میکنن و جریمهش میکنن. از نظر قوانین اگه ببینیم ما قوانین زیاد در گذشته نداشتیم، منتها بین سالهای 2004 و 2020 در بین این سالها قوانین ها مخصوصا قانون جنگل توسط نظام قبلی چاپ شد، توشیح شد و بعضی طرز العمل ها و پالیسی ها بسیار زیاد ما داشتیم در نظام قبلی. و ما فکر میکنیم که البته نظام قبلی حکومت ضعیف بود، یعنی تاثیر نداشت در ساحه، منتها خود موجودیت این قوانین تاثیر غیر مستقیم بالای خود این وضعیت جنگل داشته به شکل غیر مستقیم. چون که مثلا یکی آگاهی دی زیاد شده که یا طور مثال خود دولت هم مثلا پالیسیش همی بود که باید جنگلات قطع نشود، جنگلات باید تنظیم شود، یعنی یک نوع علاقمندی وجود داشت که باید جنگلات تنظیم شود. با وجود اینکه مثلا بودجه نبود یا امکانات کمتر بود، منتها خود موجودیت قوانین هم تاثیر داشته بالای وضعیت جنگل. مخصوصا تنظیم جنگل مبتنی بر جامعه، مثلا نظام قبلی اتکایش همی بود که باید جنگل باید مردم تنظیم بکنن و مردم حق دارن که از جنگلات استفاده بکنن، ملکیتشان نیست ولی اینا حق دارن که باید استفاده بکنن از جنگلات. خب به نظر من میتونه که خود می کمیونیتی بیس فورست منیجمنت یا نشنال ریسورس منیجمنت یا تنظیم جنگلات مبتنی بر جامعه تاثیر داشته باشه و کارایی داشته باشه. ما میتونیم که از طریق انجمن‌ها، مثلا انجمن‌های تنظیم جنگل که فعلا بعضی من نمیفهم فعلا فعال هست یا نیست، منتها نظام قبلی اینا انجمن‌ها را تشکیل داده بودن و رویش کار میکردن. میتونیم از اون طریق ما پیش بریم، یعنی انجمن‌ها را وزارت زراعت تشکیل بده و از این طریق پیش بره تنظیم بکنه جنگل. و یا اینکه شوراهای غیر رسمی که وجود داره در این ساحات، شوراهای غیر رسمی رو ما میتونیم با اونا کار بکنیم و مثلا اونا رو ترینینگ بدیم و مثلا آگاهی بکنیم از طریق اونا تا بتونیم جنگلات حداقل حفاظت بکنیم. فکر نکنم که ما کارهای اضافه کرده بتونیم، به خاطر اینکه اکثرا در اکثر موارد بودجه ضرورت است و تخصص ضرورت است. منتها ما میتونیم که با اونا کار بکنه دولت و جنگلات تنظیم شود، حفاظت شود و وضعیتشان بهتر شود. خب ما چی ضرورت داریم؟ ما در قدم اول طبعا از همه چیز که مهمتر ثبات سیاسی است. یعنی یک نظام باید وجود داشته باشه که ما بتونیم یعنی قدم‌های بعدی رو برداریم. قدم‌های بعدی موجودیت قوانین است، پالیسی ها است، استراتژی ها است، بعد تنظیم پلان‌های تنظیم جنگل ما ضرورت داریم. یعنی چون هر جنگل از خود جنگلات فرق میکنه، ساختارش و انواعش و نظر به موقعیت هم فرق میکنه. بنابراین بر هر نقطه ما باید یک پلان داشته باشیم که چگونه جنگل خاص تنظیم بکنیم. بودجه است، متاسفانه بودجه یک مشکل کلان در افغانستان است و اداره تنظیم جنگلات افغانستان متاسفانه بودجه درست نداره، ولی مهم است ما باید بودجه داشته باشیم. ظرفیت سازی است، آگاهی عامه است و بعضی چیزهای دیگه. مثلا ما باید پروژه های احیای جنگل، احیای مصنوعی جنگل یا احداث جنگل داشته باشیم تا بتونه فشار روی جنگل‌های طبیعی کاهش بده. مثلا ما باید بدیل داشته باشیم، به خاطر مواد سوخت بدیل‌ها رو معرفی بکنیم، این میتونه فشار پایین بیاره. دیگه بدیل به خاطر چرای معاشی داشته باشیم، این هم میتونه فشار بالای جنگل‌های طبیعی کاهش بده. مثلا فرض مثال ما میتونیم که مثلا بگوییم مثلا کنیزی جوامع محلی یا از طریق انجمن‌ها کار بکنیم، بگوییم که فرض مثال شما جنگل پسته دارین، این جنگل پسته شما همه تخم‌ها را از جنگل پسته جمع‌آوری نکنید. وقتی که فصل جمع‌آوری تخم پسته میشه یا شول میگن، شما از هر درخت، یعنی از هر 100 درخت یک 10 درخت را شما بانین که اونا تخم خود بریزانن. یعنی حق طبیعت هم باید رعایت بکنید. یا طور مثال به شکل تناوبی بگوییم که شما مثلا فرض مثال 100 هکتار هست، از هر 100 هکتار فرض مثال 1 هکتار یا 10 هکتار شما امسال جمع‌آوری نکنین، ایربانین که تخم خود بریزانن تا مثلا جنگل احیا صورت بگیره یا کمک شود در احیای طبیعی. یعنی ما میتونیم از این و پلان‌های بسیار ساده، نه بسیار زود مخلق استفاده بکنیم تا این جنگلات تنظیم بکنیم. خب آینده جنگل‌های افغانستان متأسفانه ما فعلا نمی‌فهمیم به کدام سو در حرکت هستیم، چون نظام فعلی که وجود داره ما نمی‌فهمیم که اینا چی نوع پالیسی‌ها را اختیار کردن یا اختیار می‌خواین بکنن یا کردن. آیا به طرف یعنی وضعیت جنگل‌ها بهتر میشه، آیا بدتر میشه؟ متأسفانه ما فعلا یک
معلومات روشن نداریم، روشن نیست، معلوم نیست، به شکل گنگ است که آیا اینا به شکل متمرکز جنگل را پس بارا میخواین به شکل متمرکز تنظیم بکنن و یا که همون نظام غیر متمرکز تنظیم جنگلات استفاده میکنن. آیا حاضر هستن که مثلا با جوامع محلی کار بکنن؟ آیا انجمن‌های جنگلی که وجود داشته در گذشته توسط وزارت زراعت تشکیل شده بود اونا میتونن فعالیت داشته باشن و یا خیر؟ این چیزایی است که مهم است ولی متاسفانه فعلا ما نمیفهمیم که در کدام سمت روان هستیم. خب این بوده که خلاصه وضعیت و مدیریت جنگلات در افغانستان. امیدوار هستم که شما چیزی داشته‌های اندک که ما داشتم با شما شریک ساخته باشیم، از او رو گرفته باشین. و در اخیر من میخوام تشکر بکنم از دوستان ما که در افغانستان وجود داره، مخصوصا دوستان صفی الله خرم و همکارانش که اینا در طی سالهای متفاوت دیتا جمع‌آوری کردن با ما. پانتون کابل، پانتون پکتیا، پانتون بادغیس و محصلین این پانتونا که اینا رفتن در شرایط بسیار دشوار در کوه‌ها رفتن جنگل‌ها را اندازه‌گیری کردن و بسیار سپاسگزار هستم از ایشان و تشکر بسیار زیاد. از ارائه سنجیده پرمایه و ساختارمند دکتر شالیزی قدردانی می‌نمایم. آنچه که براستی تأمل برانگیز بود و افقهای فکری تازه‌ای در ذهن مخاطب گشود. جناب دکتر صاحب گرامی بسیار تشکر از شما و خسته نباشید. اکنون وارد بخش پرسش و گفتگو می‌شویم، بخشی که مشارکت فعال شرکت کنندگان در غنای علمی آن تاثیر مستقیم دارد. خواهشمندم افرادی که مایل به طرح پرسش هستند و چند نکته کلیدی توجه داشته باشند. پرسش ها باید دارای محوریت مشخص، متناسب با موضوع ارائه و در قالبی فشرده اما دقیق مطرح شوند. لطفاً در آغاز نام و سمت علمی یا شغلی خود را معرفی نمایید. رعایت ترتیب نوبت و اجتناب از گفتگوی موازی به انسجام جلسه کمک شایانی خواهد کرد و همچنان نوبت است که پرسش ها را دریافت بکنیم و به تناوب خدمت ارائه دهنده ارجاع بکنیم تا بتانند به شما پاسخ بدن. شرکت کنندگان عزیز، هر کسی که پرسشی داره میتونه که از گزینه بلند کردن دست استفاده بکنین و پرسش‌های خودتان را مطرح بکنین. جناب آقای ظریف، شما بفرمایید سمت شغلی خودتان را لطف بکنین و همچنان پرسش خودتان را مطرح بکنین. دکتر صاحب مفرمایید، مایکتان بسته است جناب دکتر صاحب. این از بس که کامرایتان رو روشن نمیکنید دکتر صاحب تا مسئولین ما با شما آشنایی نداره دیگه، باید با کامرای روشن بیم که بشناسندتان با میهمان تفکیک شود. کامرای چیزتان مایکتان خاموش است جناب دکتر صاحب. همکاران مایکا چیز است که خاموش است، لطف کنین مایکا را باز کنید. دکتر صاحب مایکا را باز. تشکر جناب رئیس. دوستای گرامی و محصلین گرامی، بسیار زیاد تشکر از استاد گرامی. واقعا یک بحث بسیار عالی و دلچسب را ارائه کردن، خصوصا در یکی از مسائل بسیار مهم و عمده جامعه افغانی که عبارت از جنگلات افغانستان بود. الله تبارک و تعالی می‌فرماید بسم الله الرحمن الرحیم و سخر لكم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا. ما برای شما در آسمان ها و زمین هر چی را که مهیا ساختیم آن را برای شما تسخیر کردیم و شما انسان ها میتونید از او استفاده کنید. که در روی کره زمین یکی از او منابع استفاده کننده جنگلات است که استاد گرامی بر از او اشاره کردن. از نظر تخصصی و بخش تخصص زراعت استاد چون رشته تخصصیشان است، واقعا من هم زیاد آموختم از پیششان و تشکر میکنم. ما میخوایم از بود حقوقیش یک کمی روشنایی برش پرتم با افزود و با سخنان گرانبهای استاد گرامی. ماده 15 قانون اساسی دوره جمهوریت و همچنین قوانین اساسی قبلی در ضمن یکی از مواد عمده‌اش در مکلفیت‌ها و صلاحیت‌های دولت افغانستان
بر حفظ و حفظ منابع جنگلی افغانستان تاکید کرده که از جمله ماده 15 قانون اساسی دوره جمهوریت هم بالای از این تاکید کرده بود که دولت مکلف است حفظ منابع جنگلی افغانستان مبارزه جدی برای از کنه. و همچنان به اساس این ماده اگرچه ما قبلا هم قانون جنگلات را داشتیم، استاد برش اشاره کرد، ما در سال 1391 در جریده رسمی 1087 قانون جنگلات نافذ ساختیم و یک قانون مدرن و یک قانونی بود که تمام نیازهای جامعه افغانی را در همین عصر معاصر تکافو میکرد و یکی از موارد عمده این بود که استاد در سخنان خود اشاره کرد که حفظ جنگلات شود و همچنان مبارزه به محو جلوگیری از محو جنگلات شود و حفاظت بیشتر سر مسئله حفاظت شود. و همچنان در فقره یک ماده 3 که استاد از نظر تکنیکی مسلکی جنگل تعریف کردن، اما از نظر بعد حقوقی او را به اساس معیار هکتار و یا معیار مساحت زمین در قانون جنگلات تعریف کردن. به اساس مساحت زمین اما 2.5 جریب گفتم معیار 2.5 جریب یا نیم هکتار تعیین کرده که هرگاه درختان مثمر و غیر مثمر به حد اقل 10% در یک ساحه به اندازه 2 جریب 2.5 جریب میباشند که نیم هکتار میشود. هرگاه جنگل درختان مثمر و یا غیر مثمر به طور طبیعی و یا غیر طبیعی در اونجا رویده باشه وجود داشته باشه، او را میتونیم ما جنگل بنامیم. و از نظر قوانین ملی افغانستان که به اساس استانداردهای بین المللی هم ما مکلف بودیم که خصوصا قوانین محیط کنوانسیون‌های محیط زیست است، به اساس از او ما مکلف هستیم که او را باید حفاظت کنیم. و استاد در این مورد هم بسیار خوب از نظر تخصصی از نظر بعد زراعتی تعریف کردن که همو خود مساحت و معیار درخت معرفی کردن که به اصطلاحتون نیست که خدا نخواسته کسی تو برداشت کنه که من امرای استاد در تعریف مخالف هستم، چون همو اصطلاحی که ما شما داریم که 2.51 است، چی از نظر مساحت تعریف کنیم زمین چی را جنگل و چی از نظر خود جنس درخت تعریف کنیم، هر دوی شکلی است، مشکل اساسی نداره. چون این تعریف در قانون آمده، از او خاطر گفتم استاد از نظر تخصصی زراعتی او را تعریف کردن. و همچنان از نظر انواع و اقسام جنگلات در از نظر حقوقی بعد حقوقی تعریف شده. یکی از نظر موضوع و ساختار تقسیم میشه جنگلات و دیگه از نظر مالکیت تقسیم میشه. از نظر موضوع و ساختار که تقسیم شده به جنگلات صنعتی که این موضوع چارتراش است، به جنگلات صنعتی تقسیم میشه از نظر بعد حقوقیش، به جنگلات مثمر و غیر مثمر که استاد از جنگلات جلغوزه و پسته معرفی کردن و غیر مثمر شمی درختایی که در پارک‌های در خود همی کوههای جاجی و این مناطق و کوههای کنر وجود داره. و همچنان پارک‌های جنگلی است که به شکل پارک در این مساحت به خاطر تحقیقات علمی برای پنزایه‌های زراعت و یا وزارت زراعت در بخش تحقیقاتی پارک‌ها جور شده. این از نظر ساختار و موضوع این نوع جنگلات است. و همچنان جنگل‌های شهری است که داخل شهرها و ماستر پلان می باشد. چیزی که در این جنگلات از نظر ساختار و موضوع مورد بحث است حتی پروژه‌های عامل منفعه زمانی که از نظر نقشه‌ای بالای این جنگلات میآید باید در ماستر پلان تغییر بیاید و از مسیر جنگلات باید حد اعظمی کوشش شود تا پروژه های حتی عامل منفعه در ماستر پلان سر ساحات جنگلی نبیاید و حفظ محیط جنگلی شود که یه هم از نظر بعد حقوقی در قانون محیط زیست و قانون جنگلات افغانستان آمده. و همچنان از نظر مالکیت جنگلات تقسیم میکنه در افغانستان. در سیستم حقوقی افغانستان جنگلات از نظر مالکیت هم تقسیم میشه. از نظر مالکیت به جنگل‌های شخصی، دولتی و جنگل‌های مشارکتی تقسیم میشه، یعنی به 3 نوع تقسیم میشه. جنگلات شخصی است که مربوط اشخاص است، دمی مساحتی که قانون تعریف کرده دمی مساحت هرگاه جنگل تأسیس شده جنگلات شخصی است. و جنگلات دولتی که ملکیت دولت باشه و در به اساس قانون امور زمینداری و قانون جنگلات همی مساحت زمینی که در رو جنگل رویده این مساحت زمین از جزء املاک دولتی باشه و در یکی از ادارات دولتی به اساس تعریف قانون
امور زمینداری قید شده باشه. این جنگلات دولتی است و جنگلات مشارکتی است. جنگلات مشارکتی مثل زمینهای مرعا یا زمینهای عامه که است که در او تمام اتباع افغانستان حق استفاده را خصوصا در چراگاه ها داره که مرعا چراگاه را میگه. در جنگلات هم جنگلات مشارکتی را که تقسیم کرده، جنگلات مشارکتی از نظر حقوقی به مو جنگلات مرعا یا چراگاه های عام میمانه. البته چراگاه نه به حیث جنگل میمانه، تفاوتشی است، اما مثل از او تعریف میشه و در اینجا تمام اشخاص در اونجا حق استفاده را داره که در کشورهای ولایات جنوبی ما و خصوصا خوست و پکتیا و پکتیکا بیشترین جنگلات مشارکتی است، یعنی به شکل قومی تقسیم شده. مالکیت اقوام است. برای هر قوم ساحات کوهی مشخص است که او مالکیت مشارکت امو اقوام است، ملکیت دولتی یا ملکیت دولتی نیست، بلکه ملکیت امو اقوام است. او اقوام هر کدامش برای خود ساحات مشخص کوهی داره که از جلغوزه های آنها و امو درخت های مثمر آنها استفاده میکنه و مالکیت آنها است. او به شکل قومی از دیر زمان در افغانستان تقسیم شده و مالکیت امو اقوام است و اسناد دارن، از مالیدهی و مسائل هم دارن. موضوع تقسیم جنگلات از نظر حقوقی بود که در سیستم حقوقی افغانستان وجود دارد و همچنین در قانون جنگلات یکی از مسائل بسیار عمده برای حفظ جنگلات وجود داشت که فصل 4 معایدات بود، معایدات جزایی. هرگاه کسی حریق میکنه جنگل یا او را غیر فنی بدون اجازه قطع میکنه و یا مثلا به او آسیب میرسانه، معایدات جزایی از جمله جزاها پیش بینی شده که بعدا باز بحث معایدات جزاییش کد جزا که در افغانستان تنظیم شد باز او در اونجا انتقال کرد. یعنی ما معایدات جزایی هم داشتیم، کسایی که جنگلات قطع میکنه و یا به او صدمه میرسانه بر از اون جزاها تعیین شده بود. استاد از بحث انجمنها کرد. در قانون جنگلات بحث انجمنها هم آمده بود که برای حفاظت جنگلات در افغانستان انجمنها هم کارهای خوب میکنه. چیزی که من خودم شاهدش بودم در یکی از پروژه هایی که در شرکت انکشافی ملی افغانستان در دوره جمهوریت بود، در اونجا ما بودم در پروژه. یکی از مسائل بسیار عمده که پالیسی انتقال جنگلات درختان مثمر به ساحات دیگه افغانستان که از ساحات پکتیا و پکتیکا و این مناطق که درختان جلغوزه بود یا با اساس یک پالیسی منظم باید انتقال شد به ساحات دیگه کوهی افغانستان که او کوههای افغانستان آب داشت. یعنی کوههای افغانستان اکثرش آب داره که باز او سیستم‌های آب قطره و این مسائل برش تنظیم شده بود. خاکی که در ساحه کوههای پغمان و این مناطق که بیشتر آب داره، در این ساحه وقتی خاک آنها از نظر تخصصی که مسلک‌های استاد گرامی بودن و سایر دوستایی که در بخش زراعت تخصص داشتن، خاک از منطقه و اقلیمی از او مطالعه شد، اینجا نتیجه میداد که بالاخره این پروسه هم یک چیز عملی شد. در اخیر جمهوریت بیشترین درختان جلغوزه از ساحات پکتیا و پکتیکا و یا در قریه ها تربیه شدن و در کوههای پغمان نهالشانی شد و متاسفانه که بعداً باز آل فعلا به اساس نبود بودجه که استاد اشاره کردن و به اساس عدم تطبیق پالیسی ها این پروژه متوقف شد که هرگاه ما بتانیم این پروژه ها را در آینده در کوههای بیشترین کوههای افغانستان که آب داره و این آبها به شکل امو درستش مدیریت شود که از نظر بود زراعتی و اقتصادی و همچنان تأمین امو نیاز آب او درختان سیستم آب قطره شد، من فکر میکنم که بیشتر به سیستم احیای جنگلات نه تنها در ساحات سابقش بلکه در ساحات جدید هم ما احیای جنگلات و غرس جنگلات خواهیم داشت. اما ضرورت به چی داره؟ ضرورت به یک پالیسی منظم، به اولا یک استراتژی منظم در بخش جنگلات از نظر مدیریتی و در قدم دوم پالیسی های منظم و این پالیسی های منظم که نتیجه بخش باشه. انشالله افغانستان اقلیمش، آبش، هوایش برای پرورش جنگلات بسیار مساعد است. خب باز هم ارتباط میگیره با مو پالیسی های دولت ها و سیاست های دولت ها که بتانن این پالیسی ها را تطبیق کنن. بنان سخنان چندی با معذرت که استاد ما هم داشتم، خدا کنه که
گستاخی نشده باشه و اضافه گویی در صحبت های شما نباشه. من در بخش شما زیادتر چی نکردم، بخش خود در بخش های حقوقی توضیحات داشتم که از نظر مالکیت و از نظر ساختار و موضوع جنگلات یک تقسیم بندی که از نظر حقوقی وجود داره اون را تقسیم بندی کنم کردم. خدا کنه که استاد مورد توجه دوستا و استادا قرار گرفته باشه. بسیار زیاد تشکر از توجهتان. تشکر زنده باشید. بسیار تشکر میکنم از شما جناب دکتر صاحب گرامی و معزز. و حالا نوبت از این است که پرسش آمر صاحب محترم جناب خانم ملاله سالنگی را ما دریافت بکنیم. بفرمایید سالنگی صاحب، اختیار صحبت با شماست. تشکر میکنم. عرض سلام و وقت بخیر دارم حضور رئیس صاحب گرامی جناب بوهنیان عبدالفرید سالنگی، مصاحبان عزیز، اعضای محترم هیئت رهبری، دکتر صاحب بزرگوار، دکتر صاحب استانکزی، مهمان عزیز برنامه و تمامی همکاران عزیز و محصلین عزیز، خدا کنه خوب و صحتمند باشین. تشکر میکنم که فرصت دادین. اما اول سوال یکی از محصلین عزیز ما را میپرسم که برای ما روان کرده بودن، خودشان نمیتونستن مایک روشن بکنن. یکی از محصلین ما پرسیدن استاد که اگر که ما بخشای صحرایی کشور را با روش‌های نوین جنگلی بسازیم، آیا میتونه که این سبب تغییر در اقلیم کشور و سایر نقاط همجوار شود یا خیر؟ این سوال محصل بود. و همچنان اگر که شما این را خود می‌فهمید که اگر شما درباره نقش زنان در مدیریت بهتر جنگل ها در افغانستان یک معلومات بتین ممنون میشم، به خاطر از اینکه در افغانستان در اکثریت روستاها خانم‌ها هستند که مسئولیت در قسمت جنگلات و روستاها کار میکنن و در بخش خانوادهشان نقش مهمی داشته باشن و استفاده میکنن از منابع جنگلی از جمله چوب درختها. برای اساس میتونن که نقش داشته باشن. در همین رابطه اگر معلومات بتین ممنونتان میشم و یک دنیا هم ممنون از که محتوای برنامه امروز بسیار ارزنده و مهم بود. سلامت باشین. تشکر بسیار از سوالتان. در موردی که ما چگونه بتونیم صحراهای افغانستان بپوشانیم از جنگل درخت، این یک کار آسان نمی باشه، یعنی مشکل است، یک چیز بسیار مشکل است، به خاطر یکی از عوامل که محدود میسازه رشد درخت‌ها را آب است. مدیریت آب بسیار زیاد مهم است تا نباتات اون رشد بکنه. خب امکان داره ولی با بودجه بسیار زیاد نیاز است. ما مثلا نمیتونیم که انواعی که در بیرون وجود داره از بیرون بیاریم او را کشت بکنیم در صحراها. ما به نظر ما باید بریم در اون مناطق ببینیم که چی نوع بوته‌ها و درخت‌های در اونجا فعلا رشد میکنه که از هزارها سال در اونجا وجود داره، یعنی نباتات بومی را ما باید تخمای اینا را جمع‌آوری بکنیم و از اونها استفاده بکنیم، چون اون نباتات با اون محیط‌ها توافق دارن. مثلا فرض مثال پسته مثالش است، مثلا یا فرض مثال درخت‌های سکساول در شمال افغانستان در دشت‌ها پیدا میشه. ما میتونیم از این نوع نباتات استفاده بکنیم که عموم مناطق عموم بومی اون مناطق است که ما مثلا خوری‌های اونها را ایجاد بکنیم و اون نباتات غرس بکنیم تا بتونه مثلا، البته اون نوع پروژه هم که وقتی ما او را پیش میبریم مثلا 100% موفق نمی باشه، به خاطر اینکه وقتی که درخت خرد می باشه نوجوان می باشه بسیار با سختی مواجه می باشه، چون که یکی از چیزایی که چالش برش میته او آب است، کمبود آب است. بنابراین امکان داره از طریق استفاده از نباتات بومی خودمون منطقه و بودجه طبعا باید بودجه وجود داشته باشه و تخصص وجود داشته باشه. ما با امکانات نیاز داریم، مثلا قوریه ها نیاز داریم، گرین هاوس ها باید باشه، یک مقدار تحقیق باید صورت بگیره در این مورد که متاسفانه بخش تحقیق در این بخش بسیار ضعیف است، تحقیق صورت نگرفته بسیار زیاد و این مهم است بسیار زیاد. ما باید تحقیق داشته باشیم و انواعی که بسیار زیاد مقاوم است مقابل خشکی برای یک منطقه او را باید تشخیص بدیم. ما میتونیم از تخم‌های خارجی هم استفاده بکنیم، مثلا در بعضی نقاط دنیا مثلا که عین اقلیم شبیه داره بریم از اونجا مثلا تخم وارد بکنیم. منتها به نظر من اول اصلا نباتات بومی خود ما باید تمرکز داشته باشیم و اونا رو یعنی کوشش بکنیم که جمعیت اونا رو بیشتر بسازیم. شما هیچ نقطه‌ای نیست که برین و درخت وجود نداشته. حتی شما در ریگزارهای جنوب غرب افغانستان هم اگه برین ما اونجا درخت‌ها رو می‌بینیم. طبعا اونو درخت‌های هستن که اونجا صدها سال اونجا زندگی کرده، توافق کرده. بنابراین بهتر است که تخم اونا جمع‌آوری شود، قوریه‌های داشت شود از اونا از اونها استفاده شود تا این ساعات ما بتونیم بپوشونیم، ولی کار آسان نخواهد بود، بسیار زیاد به منابع ضرورت است. عامل سوال دوم شما
نقش زنان به نظر من قدر تجربه در ساحه ندارم که مثلا جواب درست تر بدم در این مورد، ولی من فکر میکنم نقش زنان مساوی و نقش مردا بوده میشه. مثلا زنها هم مثلا به اون شکلی که مثلا فرض مثلا وقت فصل برداشت که میشه، فصل برداشت پسته، زنها هم میرن با کو جمع میکنن امی تولیدات جنگلی و مردا هم میرن با کو. یا طور مثلا در ولایت نورستان شما برین اکثرا زراعت زنها انجام میده و مثلا فرض مثلا میرن اینا کشت میکنن، درو میکنن، میرن با کو مثلا فرض مثال چوب جمع آوری میکنن، میوه از درخت جمع آوری میکنن. یعنی در بعضی جاها نقششان بیشتر است، در بعضی جاها نقششان کمتر است، در بعضی جاها مساوی است. یعنی دقیق ما نمیدانیم ولی سهم دارن، چون که همه این خانواده مثلا در خانواده همه از این منابع استفاده میکنن در اخیر روز. یا مثلا جلغوزه است، مثلا جلغوزه رو وقتی جمع آوری میکنن اکثرا نمی خانواده ها میشینن با یعنی زن و مرد، دختر، طفل خرد و بزرگ تخمای اینا رو استخراج میکنن از غوزه و بالاخره اینا رو باز همون مردای خانواده است که بالاخره میبرن به مارکت. یعنی سهم دارن به شکل از اشکال نظر به نوعیت استفاده از منبع. فکر نکنم که زنها برن درخت‌ها را قطع بکنن، متا در استفاده یعنی جمع آوری چوب، چرش مواشی، استفاده از مثلا میوه، تخم اینا طبعا نقش داره. یک شوخی کنم دکتر صاحب، همیشه شوهراشون میگن از چوب توت کده چوب برچه را برین کم کوق نگاه میکنه زیاد و هم دودش ماشون کپستک بسیار خوشحال میشن وقتی که چوب برچه باشه. تشکر. تشکر میکنم جناب دکتر صاحب گرامی. امیدوار هستم که آمر صاحب عزیز و پاسخهای پرسشهای خودشان رسیده باشند. حالا نوبت را واگذار میکنیم به یکی از همکاران بخش فنی ما، آمر صاحب سحر جویان. بفرمایید، اختیار مایک با شما هست، میتونید صحبت بکنید. تشکر، سلامت باشین. سلام به شما، به استاد گرامی، رئیس صاحب، رزمجو صاحب و همه محصلین عزیزی که اینجا حضور دارن. تشکر از اینکه به من فرصت دادین که سوال داشته باشم از استاد گرامی و در قدم نخست تشکری میکنم از ویبینار خوبشان. واقعا بسیار ویبینار مفید بود و همه ما واقعا بسیار معلومات به دست آوردیم. سوال من این است که نقش جنگل ها در قسمت کمتر شدن از سایر مخاطرات طبیعی مخصوصا سیل و رانش زمین چی است؟ آیا نقش دارند؟ و سوال دیگر من این است برای جوانان که علاقمند به حفظ طبیعت و جنگلات هستند، رشته جنگلداری چه آینده‌ای داره؟ آیا میشه توسط این رشته تغییری در جامعه ایجاد کرد؟ تشکر. تشکر از سوالتان. در مورد سوال اول باید بگیم 100%. بله، درخت‌ها و جنگل‌ها که هستن اینا اکوسیستم‌های بسیار مغلق هستن، اینا کارهای بسیار زیاد انجام میدن. یکی از کارهایی که جنگل‌ها انجام میدن، فرش‌های جنگلی انجام میده، تنظیم منابع آبی است. منابع آبی رو تنظیم میکنه. باران وقتی که میباره شما فرش جنگل به شرطی که دست ناخورده باشه، جنگل دست ناخورده باشه، یعنی انسان‌ها زیاد مداخله نکرده باشه، فرش جنگل دست ناخورده باشه، اینا آب تنظیم میکنن. آب نمیمانن که در سطح زمین جریان پیدا بکنه، جذب میشه و میره به منابع آبی زیرزمینی. بنابراین در ساحاتی که ما جنگل ها داریم و دست ناخورده باشه و به شکل درست تنظیم شده باشه، شما سیل های کمتر میبینید. نه تنها که سیل کمتر میبینید، بلکه آبهای زیرزمینی باید آبهای زیرزمینی اونجا بهتر میباشه، بلندتر میباشه. و ما یکی از چیزهای مشکلاتی که فعلا داریم در افغانستان، شما میبینید در اکثر ساعات که سیل خط می باشه، یعنی به این معنی که چون دلیل اینه که خط است، سیل نبودن درخت‌ها و فرش‌های نباتی است. چون وقتی که باران میباره همه خاک در سطح زمین وجود داره، او رو میشویه و میبره و وارد دریاها میکنه و بالاخره باعث مشکلات جدی میشه، مثلا زیر آوار میسازه خانه‌ها رو و امثال هم. بنابراین جنگل بسیار زیاد بودنش، یعنی وظیفه‌اش در تنظیم منابع آبی بسیار زیاد مهم است. سوال بعدی، سوال دوم شما چی بود؟ میبخشید من از فکرم رفت. رشته جنگلات، میبخشید. رشته جنگلات خب
در افغانستان البته اگر میخوای این فرق ربط داره به یک شخص، به خود یک شخص، خود شخص چی میخواد بکنه در آینده. اگر فرض مثال اگر بگوییم که برای ما رشته جنگلات بخوانم که یک وظیفه بسیار زیاد خوب به ما پیدا شود، متأسفانه در افغانستان امکانات بسیار زیاد کم است. منتها اگر هدف شما این باشه که شما به طبیعت خدمت بکنین، به محیط زیست خدمت بکنین، بسیار رشته بسیار زیاد خوب است، چون شما سر کار با طبیعت دارین، با موجودات بی زبان دارین. موجودات بی زبان ما نباتات است که زبان ندارن و از اون نگاه شما میتونید که خدمت بر محیط زیست و طبیعت بکنید. منتها متاسفانه شرایط کاری در افغانستان در این بخش نسبتا محدود است، چون اکثریت جاهای کاری که مثلا فرصت‌های کاری در منابع ادارات دولتی است، ولی اگر شما یه اشاره بخونید میتونید که مثلا در وزارت زراعت ایفای وظیفه بکنید. بعضی ادارات دیگه هستن که در بخش محیط زیست، حفاظت محیط زیست، تنظیم منابع طبیعی کار میکنن. شما میتونید که وظیفه داشته باشین، وظیفه بگیرید و کار بکنید. و بعضی انجوها هستن و اکثریت انجوها من نمیفهم فعلا چی وضعیت انجوها چگونه است، منتها بسیاری از انجوها در بخشا کار میکنن که در بخش تنظیم منابع طبیعی، در بخش‌های زراعت کار میکنن و اونا ضرورت دارن به انسان‌های مسلکی که در این بخشا تحصیل دارن و اونا همیشه ضرورت می‌داشته باشن که اینا بیاین و کار بکنن در این مسائل، چون اکثرا اقتصاد افغانستان به زراعت متکی است. ما کشوری هستیم زراعتی، متأسفانه زراعت ما کامیاب نیست، منتها اکثریت انسان‌ها به می زراعت مشغول زراعت هستن، معیشت خود از این طریق اونا ادامه میدن. بنابراین انجوهایی که وجود داره تعدادشان کار میکنه در بخشا، مثلا در بخش زراعت، در بخش‌های تنظیم منابع طبیعی و فرصت‌ها وجود داره. منتها بعضا مثل قبلا گفتم ربط میگیره به خود شخص که چی میخواد بکنه، یعنی چی میخواد در آینده شوی. اگر میخوای که مثلا اگر واقعا علاقمندی وجود داشت، یک شخص واقعا علاقمندی داره در این رشته، یک رشته بسیار خوبی است و شاخه‌های متفاوت داره. یعنی این نیست که شما فقط تنظیم جنگلات هم میخوانید، شما میتونید که برید در بخش حیات وحش یک تخصص خود بگیرید، میخواین در بخش حفاظت محیط زیست یک تخصص بگیرید، میتونید برید در بخش تغییر اقلیم تخصص بگیرید، میتونید در بخش تنظیم منابع طبیعی تخصص بگیرید. جنگلات فقط یک جزء بسیار کوچکی است، اینجا یک چیز بسیار بزرگی وجود داره. منابع طبیعی قابل تجدید که در جنگل شامل میشه، خاک است، آب است، چراگاه ها است، حیات وحش است و امثال هم. تشکر میکنم جناب دکتر صاحب، سلامت باشین. و حالا نوبت را واگذار میکنیم به یکی از دانشجویان عزیز ما از دانشکده اقتصاد به نام مروارید شیرزاد. خانم شیرزاد، شما میتونین که صحبت بکنین، اختیار مایک با شما است. سلام و درود خدمت همه رئیسای بزرگوار، معاونین، آمرین و رؤسای دانشکده ها، همچنان مسئولین گرامی. امید که جور صحتمند باشین. در قدم نخست تشکر از وبینار مفید استاد. ما دو سوال داشتم میخوایم از استاد بکنم. سوال اولم در رابطه به موضوع اقتصادی است و سوال دومم موضوع در رابطه به فایده جنگلات است که میخوایم بپرسم. مهربانی. سوال اولم این است که برخی از مدل‌های مدیریتی جنگل از جمله جنگلداری پایدار چگونه می‌تواند توسعه اقتصادی محلی را در عین حفظ منابع طبیعی تضمین کند و چالش‌های اصلی این راهبردها چیست؟ سوال دومم این است که چگونه جنگل می‌تواند برای بهبود منابع آبی و کیفیت آب استفاده گردد؟ ممنون شما. در مورد سوال اولی شما تنظیم پایدار بسیار زیاد مهم است. ما باید تنظیم پایدار داشته باشیم. در تنظیم پایدار شما یک نوع بالانس را من نظر میگیرید. تنظیم پایدار دیگه چیز نیست. شما منیجمنت جنگل، تنظیم جنگل منظم میسازید و در اونجا یک بالانس یا تعادل برقرار میکنید در بین استفاده از جنگل یا موادی که در جنگل وجود داره که چوب است، نمیدونم میوه است و دیگه چیزها، مثلا فرش جنگل، چراگاه، اینا. تعادل بین استفاده جنگل و حفاظت جنگل برقرار میکنید و در حفاظت جنگل مثلا صحت جنگل شامل میشه. شما یعنی وقتی که پلان‌ها را تنظیم میکنین، جور میکنین، باید
طور اینا باید تنظیم شود که بگوین خب ما حق استفاده از جنگل داریم، به این مقدار فرض مثال چوب، طور مثال سالانه به این مقدار چوب باید، یعنی انسان ها حق داره، کسایی که تنظیم میکنن به این مقدار چوب میتونن استخراج بکنن از جنگل، به این مقدار میتونن مواد سوخت استخراج بکنن، به این مقدار میوه را میتونن استخراج بکنن، به این شکل میتونن، یعنی به این شکل باید مواشی خودت مورد چالش قرار بدن. یعنی همه این فعالیت هایی که انجام میگیره در داخل جنگل باید منظم شود، برای یک برنامه باشه، اسکیجول باید داشته باشه که اینمی تنظیم پایدار است که شما برش اسکیجول جور میکنین، برنامه می باشه، حدود برش تعیین میکنین که اینی تا این مقدار شما میتونین اینی کارو بکنید در جنگل و این میتونه چی کنه، صحت جنگل این بهبود میبخشه. شما مثلا فرض مثال طور مثال ما فکر مثال داریم، مثال استفاده تناوبی را، یا طور مثال استفاده به شکل شما میگین خب یک قریه هست 100 هکتار زمین مربوط این قریه میشه، یا یکی قریه وجود داره، بعد مثال میگین خب شما امسال از این 100 هکتار 10 هکتارش بانین و از اینجا شما تخم جمع‌آوری نکنید، یا فرض مثال از هر درخت چند خوشه را شما به خاطر حق جنگل و به خاطر حق حیوانات که جنگل وجود داره شما او را استفاده نکنید. این میره تنظیم پایدار میگم، متأ باید پلان باید باشه، ما این پلانا باید ساخته شود و اکثریت پلانا که ساخته میشه او باید تحقیق یا سروی قبلا صورت بگیره، شما روی ارقام که قبلا جمع‌آوری کردین روی ارقام دیده و بعدش باید پلانا را تنظیم میکنید. سوال دوم شما اگر تکرار بکنید میبخشید که من از فکر رفت. سوال دومم این بود استاد محترم که جنگل ها چگونه می تواند برای حفظ سلامت منابع آب. خب ما پیشتر میره راجع به نقش خود جنگل صحبت کردم که چگونه منابع آبی رو تنظیم میکنه. یعنی خود موجودیت جنگل بسیار زیاد در پلیسی که دیگه کارها رو میکنه آب و خاک حفاظت میکنه، یعنی یکی از وظیفه‌اش حفاظت آب و خاک است و در پلیسی که حفاظت میکنه تنظیم میکنه، خود جریان آب تنظیم میکنه، یعنی بسیار زیاد نقش عمده داره. شما در ساحاتی که جنگل ها وجود داره در اونجا دست ناخورده هست درست تنظیم شده، ببین اصلا شما وقتی که در ساحه وارد میشین مخصوصا در داخل دره ها اصلا دریایی رو نمیبینین یا دریا رو میبینین بسیار کوچک شده. دلیلش است که همه آب ها که وقتی که در سلوب ها وقتی که باران میاد و پاچ درخت میخوره اول خسارت از کاهش پیدا میکنه، بعد بسیار با آهستگی پایین میره به خاک جذب میشه و خود می فرش جنگل که است مثل یک اسفنج واره است. جنگل های دست نخورده شما برید فرش جنگل اسفنج است، به خاطر اینکه برگ ها و مواد عضوی که میریزه تا سالهای متمادی این مواد عضوی تشکیل میده و به شکل یک اسفنج می باشه و وقتی که باران میریزه این بسیار آهستگی جذب میکنه و وارد خاک میسازه. بنان این بسیار یک نقش عمده را بازی میکنه. در مقابل وقتی که جایی که برهنه هست اونجا این کار صورت نمیگیره، خاک بسیار به شکل فجیعانه توسط باران تخریب میشه و میره و به رودخانه ها وارد میشه. تشکر میکنم جناب دکتر صاحب، سلامت باشین. و با دانشجوی بعدی ما اختیار مایک را واگذار میکنیم. خانم مروه سیفی از دانشکده حقوق و علوم سیاسی. بفرمایید خانم سیفی. سلام علیکم، وقت همه بخیر، انشالله خوب و صحتمند باشین. خب نظر به موضوع برنامه بگیم، ما یک پروژه و یک برنامه داریم از طرف دفترمان و با همکاری یک از اساتید دانشگاه آنلاین زن که سمسترهای قبل استاد ما آقای فرهاد سمی، یک پروژه داریم تحت عنوان کلایمت است. و سوال ما این است که چون پروژه ما در شروع یعنی در آغازین برنامه یعنی در آغازین راه هستیم، مثلا به نظر شما بزرگترین چالش در سیاست گذاری جنگلات در افغانستان چیست و چگونه ما میتوانیم آن را از طریق این پروژه ما رفع بسازیم؟ و یا برای سوال دوم اگر بگویم در ادامه سوال، مدیریت جنگلات چه نیازهایی را در زمینه آموزش و ظرفیت سازی نیازهای مالی و کارمندان دولتی یعنی وجود دارد که مؤثر تمام شود؟ و یک سوال دیگه هم میتونم بپرسم که مثلا پروژه ما که تحت اقلیم و محیط زیستی تحت پلتفرم اسکوب است، مثلا ما یک پلتفرم اسکوب مد نظر گرفتیم، نظر به مو پیش میریم، اما شما مثلا فکر میکنین نظر به تجاربتان بجز از پلتفرم اسکوب
چی میتونه موثر ایجاد شود هماهنگی بین نهادهای مختلف برای مدیریت جنگلات و یا محیط زیست؟ تشکر، سلامت باشید. سوال دارم، من درست نفهمیدم. من نفهمیدم منظور شما از پلتفرم اسکوپ چی هست؟ که کنم نام ساختار است یا فریم ورک چی هست؟ بله یک پلتفرم، یک ساختار منظم است که ما به خاطر اجرای این پروژه استفاده میکنیم. این یک پروژه است، مثلا ما تقریبا به گونه‌ای تنظیم کردیم که 2 ورکشاپ دایر میکنیم و در ورکشاپ اول با مسئولین دولت، دانشجویان و کسایی که در این مورد تخصص دارن نظریاتشون یعنی پرسان میکنیم و همچنان مشورهایشان میگیریم و در بازار کار یعنی عملی میکنیم، یعنی در جامعه پیاده میکنیم. سوال ما نظر به می است که یعنی بجز از این پلتفرم اسکوپ شما فکر میکنین چی راه بهتری را مثلا برای ما پیشنهاد میکنین که ما در این پروژه باید پیاده بکنم که یک چیز موثر در طبیعت یعنی در این پروژه واقع شود؟ ان سوال ما گرفته باشین. ما فکر میکنم که همون پلتفرم که شما در راه درست روان هستید. منتها اکثرا وقتی که ما پلان های تنظیم جنگل به وجود میاریم، در پلان های تنظیم جنگل باید همه یعنی کسایی که اشتراک میکنن، استیک هولدرها باید از نمایندگی از جوانب یعنی از جوامع مختلف بکنن که مثلا کسانی هستن که دولت مثلا نفرهای دولتی باید باشه، اداراتی که تنظیم میکنن جنگلات، ادارات کوچک که تنظیم میکنن مثلا از پانتونا و دانشگاه ها، کسایی که در این بخشا تحقیق دام میکنن کار میکنن در این بخشا باید اشتراک داشته باشن و کسانی که مردمای محلی که مصرف کننده ها هستن، کسانی هستن که کارا رو تنظیم میکنن در خود ساحه، اونا نقششان بسیار مهم است. اینا همهشان باید اشتراک داشته باشه که شما بتونید یک تنظیم، یک پلان تنظیم جنگل، یک پلان درست تنظیم جنگل داشته باشید. خب طبعا وقتی که پلان ها جور میشه، اول کسانی که متخصص هستن اونا یک درافت رو به وجود میارن، این بر ریویو میشه، بعد از این درافت ها مثلا باز اشتراک گذاشته میشه. یا بعض اوقات مثلا پیش از اینکه درافت به وجود بیاد شما مثلا ورکشاپ ها رو دایر میکنین و با مردم صحبت میکنین، نظریات از اونها رو میگیرین، بعد یک درافت رو به وجود میارین و بالاخره اون درافت رو آخر پالیش میکنین و نهایی میسازین. امیدوار هستم که جواب داده باشم. سوالاتون کمک به من گنگ بود، من فکر میکنم که اگر درست گرفته باشم همین جوابش است. تشکر میکنم جناب دکتر صاحب. اجازه باشه من فقط یک موضوع میخواستم یادآوری بکنم. در قسمتی از این پروژه از ما مثلا سوال شده بود در ارائه ما هدفتون چیست؟ ما قبلا در آخر جمهوریت بگویم و شروع امارت یک پروژه داشتیم، پروژه محیط زیستی که او فعلا فکر کنم فصل برداشت پسته است. ما در کوهها در جنگلات پسته این پروژه را تطبیق کرده بودیم، اما موثر امو زمان واقع شد. ما میخوایم این پروژه را یعنی قسم برگزار بکنیم که پروژه فعلا 6 ماه هست، یعنی پروژه جاری باشه، یعنی دوامدار باشه، یعنی یک کار موثر باشه، نه برای 6 ماه. به خاطر از این من خواستم این برای من یک فرصت بسیار خوب بود که یعنی شما در این برنامه هستین و یک مشوره‌ای از شما بگیرم، همچنان از استاد آقای ظریف. ما فکر میکنم که اگر میخواین که واقعا موثر، چون من دیتیل جزئیاتش نمیفهم، پس پروژه تان متا یکی از کارهایی که شما کرده میتونید مثلا خب طبعا ربط میگیره نظر به بودجه و اینا. ما فکر میکنم آگاهی دهی و خودمون ترینینگ همون مردم محله که اونجا جنگل تنظیم میکنه، جنگل استفاده میکنه، فکر میکنم شاید موثر باشه، چون اونا اونجا زندگی میکنه، بعد ها سال اونجا زندگی میکنه. اگر شما بتونید از این طریق پروژه تان مثلا نور آگاهی درست بتونید که چی گونه جنگل باید تنظیم بکنه، چرا مهم است، چرا ایای جنگل مهم است، چی مقدار میوه باید ما بگذاریم، این کارا رو اگر بتونید که از این طریق به نظر من مفید تمام میشه، چون بالاخره اون کسان هستن که از جنگل استفاده میکنن. تشکر. بسیار تشکر میکنم جناب دکتر صاحب، خسته نباشین. همچنان از خانم سیفی عزیز بابت پرسش‌هایشان. یک مورد را باید اشاره بکنم، هرچند که در شروع هم اشاره کردیم و در برنامه‌های متعدد این مورد تذکر داده شده.
اما با آن هم لازم به ذکر است که یادآوری بکنیم که لطفاً اشتراک کننده های عزیز با وقتی که میخوایم که سوالاتتان را طرح بکنین با در نظر داشت پالیسی طرح سوال و مطرح کردن سوال خودتان ما را در قسمت مدیریت زمان شما همراهی بفرمایید. لطفاً سوالاتی که خارج از مورد بحث وبینار هست را در جریان وبینار شما ارائه نکنین تا اینکه نوبت برای بقیه اشتراک کننده ها همچنان برسه. خانم خورشید فیضی از دانشکده حقوق و علوم سیاسی، همچنان دوستانی که سوالات خودشون را مطرح کردن لطف بکنن و گزینه ریزد هند را غیر فعال بسازن. بسیار تشکر. سلام علیکم خدمت شما و استادان ارجمند و گرامی. سوال من در قسمت ای است که با در نظر داشت گسترش قطع غیر قانونی جنگلات و قاچاق چوب در افغانستان، نقش دولت و جامعه در حفاظت از منابع جنگلی چیست و چگونه میتوان یعنی توازن و یا برابری میان استفاده اقتصادی از جنگلات و حفظ پایدار آنها را برقرار کرد؟ سوال من است. نقش دولت طبعا تطبیق قانون است. اولین کاری که باید بکنه دولت قانون تطبیق کنه. ما قوانین قبلا هم جناب استانکزی صاحب اشاره کرده، قوانین متعدد، قوانین تنظیم جنگل داریم، او باید تطبیق شود. مثلا وقتی در جای قاچاق چوب صورت میگیره یا قطع غیر قانونی صورت میگیره، باید اداراتی که دخیل هستن مثل پلیس سرحدی، نمیدونم محاکم، اینا باید در اشتراک داشته باشن. مثلا در گذشته ها قطع صورت میگیره پلیس اصلا خبر نمی بود، قطع صورت میگیره تو قاچاق میشد پلیس اصلا خبر نمی بود، اگر خبرم می بود اکثرا به شکل می بود که اینا پلیس خودشان دخیل می بودن در قاچاق در بعض موارد. بنابراین تطبیق قانون بسیار زیاد مهم است. بعد از این باز پروژه های دیگه هست، مثلا پلان هاست، تنظیم پلان هاست، تطبیق پلان هاست، طرز العمل هاست، این کارهای خرد ریزی دیگه هست. منتها در اول باید قانون تطبیق شود. بسیار تشکر. نوبت را واگذار میکنیم به خانم عاقله حکیمی از دانشکده زراعت. و پیش از اینکه خانم عاقله صحبت بکنن، جناب دکتر صاحب گرامی و ارجمند، من از شما یک خواهش دارم که چند تا سوال را پای هم بگیریم و شما اگر امکان داره پیش خودتان نوت بکنین. پس از او باز در ختم تمام سوالات همه سوالات را اگر خواستین یک جا پاسخ بدین، چون امکان داره یک سوال زمینی سوال دیگر باشه یا پاسخ یک سوال به سوال دیگری ربط داشته باشه، به این لحاظ از ضیاع وقت جلوگیری کرده باشیم. بسیار تشکر. خانم عاقله حکیمی بفرمایید. سلام، وقت بخیر استاد محترم و همه کسانی که حضور دارد. من سوالی که از استاد داشتم، نقش مردم محل در حفاظت از منابع طبیعی چقدر مؤثر است و دولت چگونه میتواند که مشارکت همه مردم افزایش بده؟ بسیار تشکر میکنم. و حالا بدون از اینکه زمان را ضیاع وقت شود، اجازه میتیم به خانم زکیه عظیمیار از دانشکده حقوق و علوم سیاسی. بفرمایید خانم عظیمیار، شما میتونید پرسش خودتان را مطرح بکنید. سلام و وقت بخیر خدمت رئیس دانشکده و تمام رئیسان دانشکده محترم. سوال ما است که چرا دلایل اصلی قطع بیروی جنگلات در افغانستان چی هست؟ آیا هم میتونیم در کل به جهان بگوییم که چرا مردم با وجود ای که کمپاین های زیاد در این راستا صورت میگیره ولی باز هم بدون ای که در نظر بگیره چی عوامل رو در قبال داره آنها رو قطع میکنه؟ چی هست دقیقاً؟ تشکر. تشکر از شما همچنان. امیدوار هستم جناب دکتر صاحب سوالاتی که تا حال مطرح شده را نزد خودشان نوت گرفته باشن. حالا هم من فکر میکنم تا چند دقیقه قبل جناب دکتر صاحب استانکزی گزینه دست را فعال کرده بودن. اگر حالا صحبتی دارن میتونن صحبت خودشان را مطرح بکنن و اگر که دکتر صاحب نیستن و اینترنتشان مشکل پیدا کرده، نوبت صحبت را واگذار میکنیم به خانم مینا کاکر. اجازه است یک چیزی که بسیار زیاد تشکر که فرصت دادیم. مسئله گرامی که سوال کردن در مورد جلوگیری از قطع جنگلات و استاد تطبیق قوانین بسیار دقیق اشاره کردن. اولا در نقض قانون ما از نظر حقوقی علل و عوامل از او رو بررسی میکنیم. در افغانستان علل و عوامل قطع جنگلات چندین عامل
داشت. یک عاملش جنگ بود، جنگ افغانستان بود که حاکمیت قانون صدمه دیده بود و جنگلات افغانستان به طور بسیار وحشیانه و غیر مسلکی به یغما و چپاول برده شد، خصوصا به کشورهای همسایه و از چوبش استفاده شد. ما بسیار طفل بودم، از راه جاجی طرف پاکستان می رفتیم، همی کوههای ساحه افغانستان و ساحه جاجی تمامش مملو از جنگل است و طرف افغانستان که می دیدم، طرف افغانستان یگان جایش به اصطلاح زمین و کوه معلوم می شد، اما طرف پاکستان همش چون حفاظت شده همش سبز بود، هیچ زمین یا کوه معلوم نمی شد و این دلالت به این میکنه که در افغانستان متاسفانه جنگ یکی از عوامل محو جنگلات افغانستان بود. عامل دومیش نافهمی مردم بود. نافهمی مردم به چند موضوع شاید به اکثر دوستا به یادش باشه اشاره میکنم. یکی بود که کشور پاکستان اعلان کرد که ما ریشه درخت پسته را به قیمت بسیار بلند میخریم و سیر چند میخریم. از ما خوب به یادم است مردم ها در ساحات بادغیس به طرف جنگلات پسته هجوم بردن، یک قیمت بالاتر میدادن و ریشه های امی درختها را کشیدن و او را در بوجه انداختن به طرف پاکستان بردن. در اوایل از پیش خرید، پس آنها چون هدف آنها محو جنگلات پسته که از درختان مثمر افغانستان بود او بود، بعد از او هم نخرید و بیشترین جنگلات درختان پسته افغانستان به این طریق به یک شکل بسیار استخباراتی و خطرناک محو شد متاسفانه. و یک نکته دیگر هم اشاره میکنیم که خوب به یادم است که استادم شاید به یادش باشه که در ساحه بدخشان، در کوههای بدخشان و تپه‌های بدخشان ریشه یک رقم گیاه بود که او را هم پاکستان میخرید و او ریشه ها را وقتی که کشیدن یک لغزش زمین، اگر شما فکر یادتان باشه، در ساحه بدخشان به وجود آمد و بیشترین حتی یک قریه زیر خاک شد و این علتش هم امی بود که یک آفت طبیعی به وجود آمد و این علت نافهمی مردم بود که مردم سواد کمتر داشتن و فهم کمتر داشتن و به این چیزا باور کردن و چون حاکمیت قانون هم ضعیف بود و جنگ بود و حالت جنگی بود، به خاطر به این جنگلات هجوم بردن و این را به یغما بردن. علت دیگه محو جنگلات که ما بدیل مواد سوخت غیر از چوب ما به شکل کلاسیک از چوب آله هم استفاده میکنیم، در حالی که چوب یکی از مواد سوخت است، در حالی که بدیل مواد سوخت فعلا مسائل بسیار زیادی دیگه وجود داره که حتی اقتصادی تمام میشه. اما متاسفانه ما هم آله هم به شکل کلاسیک به چوب متکی هستیم و زمستان چوب و زغال سنگ میسازیم که خودش ضرر کلان به محیط زیست از دو بود است، که جنگلات محو میشه و دیگه خود دودی از اینکه تولید میشه برای محیط زیست صدمه میرسانه و بیشترین چوب افغانستان که در تمام افغانستان تهیه میشه از جنگلات ساحات جنوبی افغانستان، پکتیا و پکتیکا و خوست و این مناطق تهیه میشه و این خودش یک از عوامل از بین بردن جنگلات است. خب جلوگیری از این یکیش استاد اشاره کردن بسیار خوب که حاکمیت قانون و تطبیق قانون و ارگانهای حراست قانون باید قانون به شکل دقیقش که پلیس یکی از ارگانهای حراست قانون صورت تطبیق کنه. نکته بارز دیگه‌ش است که از نظر عرفی افغانستان یک تجمع قومی داره و آله هم افغانستان به شکل قبیلوی زندگی میکنه، خصوصا در سمت جنوبی، سمت پکتیا و پکتیکا که بیشترین جنگلات افغانستان است. استاد هم اشاره کردن در اونجا از نظر عرفی بعضی از قوانین عرفی حاکم است و قوانین عرفی و قبیلوی. این قوانین عرفی و قبیلوی توانسته که استاد هم اشاره برش کرد که بعضی از محو جنگلات جلوش بگیره. یک نکته از اون که در ساحات جنوبی استاد اشاره کرده. نکته دیگه شما در دوره جهاد افغانستان اشاره میکنم که در زمان روسا که به افغانستان تهاجم آورده بودن، ما یکی از باغ بسیار مشهور و تاریخی در جلال آباد داریم در ولسوالی خوگیانی به نام باغ ممله. این در حالت جنگی بعضی از قماندانای محلی اراده کردن که تمام درختای ازیره باید که حتی صدها سال قدامت داره یا را باید بزنن. مردم محل استادگی کردن و نگذاشتن که این باغ از بین بره و این باغ یکی از سیاحت ترین که در زمان بابرشاه تهیه شده بود که از جمله باغ‌هایی است که باغ بابر است و باغ ممله است. این از جمله باغ‌ها است و نگذاشتن مردم محل که این درختان عزیز زده شود. بنان مردم در جلوگیری این مسائل
بسیار نقش داره، خصوصا قوانین عرفی که در افغانستان از نظر قبیلوی حاکم هستند و به سلامت جامعه هستند و هم بسیار حاکمیت داره، جلوگیری از این مسائل میکنه. بسیار زیاد میباشین که اینجا یک مداخله کردم جناب استاد گرامی. خواهش میکنم. بسیار تشکر میکنم جناب دکتر صاحب. و استاد عزیز اگر شما مایل باشین همین چند تا سوالی که پیش خودتان نوت گرفتین را پاسخش را اگر ارائه بکنین، پس از او باز به بقیه سوالات میپردازیم. بفرمایید. درست است. دکتر صاحب استانکزی اشاره کردن در سوال دوم که همشیری ما ذکر کردن، ما چیزی گفتنی دیگه ندارم. دلایلش طبعا فقر چیزی بسیار زیاد مشکل بسیار عمده است که شما اگر متوجه باشید اسلاید اول خودم نشان دادم. و فقر به حساب وقتی که استفاده غیر معقول صورت میگیره به شکل بسیار زیاد بیرحمانه، فقر یک نقش بسیار عمده داره و عوامل دیگه که از استانکزی صاحب اشاره کردن. و سوال اولی بود که نقش مردم در حفاظت، نقش مردم چی است در حفاظت منابع طبیعی؟ مردم نقش بسیار عمده را ایفا میکنن. متاسفانه اکثریت مردم ما بی سواد هستند. در این مناطق دور که برین اونا اگر ارزش، خب در بعض موارد اینا ارزش منابع طبیعی نمیفهمن. اگر ارزش منابع طبیعی میفهمن نمیدونن که چگونه تنظیم بکنن. بعض اوقات اینا تخریب میکنن منابع طبیعی، جنگل یا محیط تخریب میکنن، متو خودشون نمیفهمن، آگاه نیستن به شکل غیر مستقیم. مثلا فرض مثال ما وقتی که سروی میکنیم در این مناطق جنوبی افغانستان، جنگل‌های جلغوزه را مردم میگفتن که پرسان میکردیم، خب میگفتیم شما چی میکنین که جنگل حفظ میکنین؟ میگن ما درخت‌ها را قطع نمیکنیم، ما از درخت‌ها خود حفاظت میکنیم. پس چرا جنگل شما رو به وضعیت ناگوار راهی است؟ یا ما نمیفهمیم چرا جنگل ما خراب میشه. وقتی که ازشون پرسان کردیم که شما چوب جمعوری میکنین، آیا حیوانات مورد چالش قرار میدین، آیا تخم‌ها را به شکل بی‌نمایان جمعوری میکنین؟ بله، چون اینا نمیدونن. اکثر اینا باید ترین ببینن. آگاهی بسیار مهم است. یا به شکل آگاهانه یا به شکل غیر ناآگاهانه تخریب صورت میگیره. معمولا به شکل ناآگاهانه هست در جاهایی که این منابع وجود داره. بنابراین وظیفه دولت است. در قدم اول وظیفه دولت است، چون سکتور خصوصی ما نداریم در بخش جنگلات. وظیفه دولت است که باید اینا پروگرامایی داشته باشن که آگاهی بدن، مردم ترینینگ بدن، همونجا انجمن‌های تنظیم جنگل، کار کردن با می شوراهای قومی یا شوراهای محلی بسیار زیاد مهم است به نظر من، که ما بتونیم از این طریق مردم آگاهی بدیم، ترینینگ بدیم. و در پالیسی دیگه بعض پروژه‌های دیگه هست که البته نیاز به بودجه داره. بسیار تشکر میکنم جناب دکتر صاحب. خانم مینا کاکر از دانشکده طب معالجاتی، شما میتونید که پرسشتان را مطرح بکنید. سلام و احترامات به رئیس صاحب محترم دانشگاه آنلاین زن بوهنمل عبدالفرید سالنگی و همچنان به معاون صاحب محترم عامر صاحبای محترم و همچنان به عضو هیئت رهبری محترم دکتر صاحب استانکزی صاحب و همچنان یک سلام و ویژه به مهمان ویبنار امشب ما. خب من یک سوال داشتم. پیش از اینکه سوال خودم بگویم، خودم مینا کاکر هستم از دانشکده طب معالجوی سمستر 4. سوال ما در بخش ای بود که طب سنتی در افغانستان که گیاهان جنگلیش خیلی نقش مهم داره در بخش طب سنتی. حالا سوال ما در این بخش است که آیا اقدامات مشخصی برای حفاظت از این گیاهان و مستندسازی علمی آنها صورت گرفته است؟ اگر بله، در کدام موارد؟ ممنون میشم در این موارد یک کم برای معلومات بدهیم. دیگه سوال میگیریم و جواب بدیم. خب دکتر صاحب، همکاران اشاره میکنن که وقت که ما به خاطر بخش پرسش و پاسخ در نظر داشتیم وقتش تمام است، یعنی ما دیگه زمان نداریم. فقط پرسش آخری را به عنوان آخرین پرسش، سوال همین مینا کاکر را شما میتونید جواب بدین، پس از او باز بخیر به بقیه بخش برنامه میپردازیم. تشکر. در بخش نباتات طبیعی البته ما در این بخش تخصص ندارم، منتها میفهمم که نباتات طبیعی وجود داره در جنگل‌های افغانستان. نمونهش هنگ است، شیرین بویه است. در اینا دو نوع نباتات طبیعی هستن که در قسمت‌های مختلف افغانستان پیدا میشه. مردم اینا رو جمعوری میکنن. البته شاید من نمیفهمم در جنگل‌های افغانستان هست یا نیست، منتها در دشت‌ها مخصوصا در شمال افغانستان هست. اینا جمعوری میشه، مردم اینا رو جمعوری میکنه. چی کارهای صورت گرفته در مورد تشخیصش من معلومات ندارم، منتها شناسایی شده. ما میفهمیم که این نباتات شناسایی شده.
طوری که قبلا هم گفتم در سالهای 1950 و 60 اینا با نبات شناس ها آمدن از اروپا، اینا نباتات شناسایی شده، یعنی نام‌های علمی وجود داره، خصوصیات نباتات وجود داره، ولی که وضعیت این نباتات چگونه است من فکر میکنم، چون من معلومات ندارم، من فکر میکنم عین وضعیتی که جنگل ها و درخت ها داره، فکر میکنم نباتات طبیعی ما به عین وضعیت قرار داره. یعنی مردم اونها رو به شکل بی‌رحمانه جمع‌آوری میکنن، همین وقتی حیوانات چرش میکنن اینا رو میخورن، بنان من فکر نکنم که اونا از وضعیت بهتر داشته باشه. منتها وزارت زراعت در گذشته پروگرام‌های داشتن، مثلا در بخش فکر میکنم هنگ است یا شیرین بویه است که اینا مثلا توزیع میکردن و فعلا هم در بعض قسمت ها مخصوصا شمال افغانستان مردم اینو کشت میکنن، از کوه جمع‌آوری کردن و از زمین ها خود کشت میکنن و فروش میرسونن، هم شیره را جمع‌آوری میکنن و فروش میرسونن. بسیار تشکر میکنم جناب دکتر صاحب عزیز، همچنان از تمامی اشتراک کننده های عزیز ما که با طرح سوالات بسیار خوبشان به خاطر بهتر فهمیدن و بهتر درک کردن مبحث امشب ما را همراهی و همکاری کردن. امیدوار هستم که خسته نشده باشند جناب دکتر صاحب. دوستانی که سوالاتشان باقی مانده میتونن که سوالات خودشان را به مدیران بخش مربوطهشان، منظورم از مدیران دانشکده هایشان ارسال بکنن و اونا میتونن وسیله باشن تا شما بتونین که با پاسخ پرسش های خودتان که به واسطه جناب دکتر صاحب بر شما البته پاسخ تهیه میشه شما برسین به اونا. و در قدم بعدی من میخوام که دعوت بکنم از یکی از عزیزترین کادرهای علمی دانشگاه آنلاین زن، خانم فرزانه رزمجو، رئیس دانشکده زراعت دانشگاه آنلاین زن، تا سخنان پایانی محفل امشب را خدمت ما و شما ارائه بکنن. اما من دوست ندارم که ساده از ایشان دعوت بکنم، با یک بیت شعر بسیار زیبا دعوت میکنم که خانم رزمجوی عزیز از سخنان گوهربار خودشان همه ما شما را مستفید بکنن. نشاط این بهارم بی گل رویت چه کار آید، تو گر آیی طرب آید، بهشت آید، بهار آید. بفرمایید خانم رزمجوی عزیز. سلامت باشید. تشکر از شما، از محبتتون. من هم سلامی عرض میکنم در وهله اول خدمت رئیس محترم پانتون، معاون صاحبای گرانقدر، دکتر صاحب استانکزی که حضور خیلی فعالی داشتن در وبینار و همه اعضای هیئت رهبری که در وبینار هستند، محصلین گرانقدر، رؤسای پانتون ها و همه عزیزانی که در این وبینار بودن و یا بعداً رکورد وبینار رو میبینن. تشکر ویژه میکنم از دکتر صاحب شالیزی که به جرئت میتونیم بگیم که یکی از دانشمندان بخش جنگلات و منابع طبیعی در افغانستان هستند، یکی از مهره‌های کلیدی پژوهش‌های بخش منابع طبیعی در افغانستان هستند و همراه با همکارانشون خیلی تحقیقات زنجیرواری رو دارند. ایشون جنگلات اهمیت اونها برای هیچ کس پوشیده نیست، برای کل ما و شما معلومه و در سطح جهانی معلومه که اهمیت خیلی ویژه‌ای دارن. باز برای افغانستان نقش جنگلات به نظر من بسیار پررنگ‌تر هست. درسته که ما ساحه خیلی کوچکی داریم، اما این جنگلات از نظر حفاظتی برای ما خیلی مهم هست. جلوی سیلاب‌ها رو گرفته و میگیره، جلوی رانش زمین رو میگیره، همونطوری که مثال‌هاشو مهمان برنامه و همچنین دکتر صاحب استانکزی و رئیس صاحب گفتن، جاهایی که جنگلات از بین رفته ما با چالش‌های محیط زیستی مختلف و سنگینی روبرو بودیم. اینها نقش اقتصادی دارن به خاطر اینکه ما جنگلایی داریم که میوه‌هایی دارن که از نظر اقتصادی خیلی گران قیمت هستن و خیلی به سطح درآمدی و اقتصادی خانواده‌ها کمک می‌کنن. از این جنگلات ما استفاده می‌کنیم برای از نظر تفریحی استفاده میشه، برای مدیریت آبها استفاده میشه. نقش جنگل ها در همه سایه هایی که سایه‌هات یا بخش هایی که مهمان برنامه گفتن کاملا برای شما واضح شد و از سوالاتی که پرسیده شد معلوم بود که
بیان استاد رو تمام مهمانان عزیز، تمام شرکت کنندگان عزیز متوجه شدن و وبیناری که سوالات بیشتری داشته باشه طبعا همونقدر فهم بیشتری داشته و جذابیت بهتری داشته. ما باید سعی کنیم که در همه ساحات از نظر علمی، در همه رشته‌های علمی، از نظر علمی دانش آگاهی خودمون رو بالا ببریم و امروز در یکی از شاخه‌های محیط زیست که در مورد مدیریت جنگلات بود استاد برای ما توضیحات خیلی عالی دادن. ما باید بدونیم که جنگل‌های افغانستان یکی از مکان‌های کلیدی برای افغانستان هستش. باید آگاهی دهی رو در این بخش افزایش بدیم که یک بخشی از آگاهی دهی توسط ما و شما ایجاد میشه. همونطور که شما در این وبینار یاد گرفتید، آموزش دیدید که نقش جامعه چقدر برای مدیریت جنگلات، استفاده از جنگلات مهم هست، همین رو میتونید سینه به سینه انتقال بدین به کسانی که در اطرافیان شما هستن و همینطور به سایر مردم. و نقش مردم همونطور که مثالش دکتر صاحب استانکزی زدن خیلی خیلی مهم هست در حفاظت از این جنگلات. بیشتر وقتتون نمیگیرم، خیلی خوشحال هستم. تشکر از استاد گرانقدر که خیلی خوب موضوع رو بست دادن و خیلی خوب برای ما با تحقیقات خیلی خوبی که من میدونم بخشی از این تحقیقات هنوز نشر نشده اما بازم دیتاشون و اطلاعاتشون رو در وبینار ما برای اولین بار ارائه کردن و ما با اطلاعات علمی کاملا آپدیت از اینا آگاه شدیم و با این اطلاعات سطح علمی و آگاهی ما افزایش پیدا کرد. ازشون ممنونم، تشکر میکنم و برای من به شخص خیلی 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 وبینار با اهمیتی بود و خیلی یاد گرفتم از استاد محترم. تشکر میکنم از دکتر صاحب استانکزی که خیلی وبینار ما رو پربار کردن، از رئیس صاحب گرانقدر که مثل همیشه تا آخرین لحظات همراه ما هستن، همیشه معاون صاحب گرامی که نکات خیلی خوبی رو همیشه مدیریت کردن و امیدوارم که در سایر وبینارهای دیگه شما رو ببینید. موفق باشید، انشاءالله که جنگل‌های پایداری داشته باشید. وقت خوش. تشکر، وقت خوش، زنده باشید. بسیار تشکر میکنم خانم رزمجوی عزیز و من فکر میکنم صحبت بیشتر از این باقی نمانده که از تک تک دستاندرکاران این وبینار علمی زیبا و شخصا از جناب دکتر صاحب که زحمت کشیدن و ارائه وبینار را بر عهده گرفتن، همچنان رئیس صاحب گرانقدر، همه اعضای هیئت رهبری دانشگاه و مخصوصا همکاران عزیز ما که در بخش فنی و تکنیکی زحمت میکشن تا بهترین برنامه ها را برای همه ما شما ترتیب بکنن. امیدوار هستم وبینار علمی امشب بر همه ما شما مفید واقع شده باشه و در کلام آخر شعار همیشگی ما به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. تا درودی دیگر، بدرودتان باد.